بینندگان عزیز با سلام به شما، امیدوارم اوقات خوبی رو پشت سر گذاشته باشید، اوقاتی بهتر در انتظارتون باشه. امروز یک شنبه است، هفتم آذر ماه 1400 برابر با 28 نوامبر سال 2021 از واشنگتن با هوای بسیار عالی، ضمن اینکه کمی سرده ولی یک آفتاب دلچسبی هست که اون سرما رو جبران میکنه، باد بد نمیاد. و امروز قرار بود که با خانم دکتر نسترن زنوسی صحبت و برنامه داشته باشیم، به خاطر این برنامه تنکسگیوین و گرفتاری هایی که هست قرار شد هفته آینده با ایشون باشیم که میشه یک شنبه پنجم دسامبر اگه اشتباه نکنیم. امروز یعنی بعد از تنکسگیوین که پنج شنبه بود و مردم توی آمریکا میخورن تا اونجایی که میتونن، هم از لحاظ خوراکی هم از لحاظ مشروب مینوشن، روز جمعه میرن فروشگاه و خرید میکنن. این جمعه رو اسمش گذاشتن جمعه سیاه، چون ما از کشوری هستیم که تا اسم جمعه سیاه میاد به فکر انقلاب و به فکر کشت و کشتار و اینها هستیم. اینه که معنی جمعه سیاه در آمریکا رو متوجه نمیشه. در آمریکا از اول سال چون فروشگاه ها حقیقتاً یه جورایی ضرر میدن از لحاظ پول کارگر، اجاره، بیمه، فلان اینها، و وقتی اون حسابدار حسابشون رو میرسه، یادتونه اون تایپ رایترهای قدیم یه قسمتش قرمز بود، اون نوار تایپ قرمز بود، بعد اینا توی منفی هستن، منفی رو در ریاضی با قرمز نشون میدن. روز جمعه بعد از تنکسگیوین چون اینا حراج میذارن و مردم رو، اونایی که میخوان کادو بخرن و حتی اونایی که نمیخوان بخرن، یه جوری میکشونن به فروشگاه ها. حالا فروشگاه هم تبدیل به اینترنت و اینها شده، بگذاریم، ولی میخوام اصل ماجرا رو براتون بگم. میکشونن به فروشگاه ها و فروش زیادی و سرسام‌آوری حقیقتا دارن. اون روز وقتی این حساب و کتابا رو نگاه میکنن، دیگه از عدد قرمز آمده بیرون و میشه سیاه، یعنی خوبه، درآمد داره. به همین خاطر بهش میگن جمعه سیاه. شاهین دوست خوبمون از آلمان گفته که الان توی آلمان هم همچین چیزی رسم شده و مردم میرن. و این یعنی چی؟ یه چیزایی رو که بنجله و قیمتاش فلان کم میکنن، یه چیزایی اینجوری. آیا تو آمریکا هم اینجوریه؟ اولا فلسفه این، به غیر از این که جمعه سیاه فروش زیاد داشته باشن، یکی دیگهش اینه که به اصطلاح چیزای مال این فصل بره بیرون، چیزای فصل آینده بیاد، و اینا به جایی که اینا رو جابجا کنن، پول بدن به کارگر ببره تو استوریج بذاره، بعد تازه استوریج بذاره توی انبار بذاره، بعد سال دیگه بیاره، کس دیگه اینا رو نمیخره، درسته؟ اینا رو از من و شما کارگر مجانی استفاده میکنه، پولشون هم میدیم، میبریم میذاریم تو خونه هامون، خیلی هاش هم دور ریخته میشه بدون استفاده. پس اینا روش فکر شده سالهای سال تا به این نتیجه رسیدن. ولی در آمریکا حقیقتاً گاهی اوقات روزای جمعه سیاه یه چیزایی رو به یه قیمتایی میدن باور نکردنی. مثلا یه دفعه تلویزیون 500 دلاری میشه 200 دلار، و خیلی ها اونجا که میرن، حتی چون مثلا توی فروشگاه 20 تا تلویزیونه با هم دعوا میکنن، حتی بعضی ها کشته میشن، بعضی ها توی فشاری که میرن توی این فروشگاه، البته حالا به حسن این چیز فشار و اینها کم شده، چی میگن بهش، این مردم تیوی رو من یکم کوچیک کنم که از صفحه رفته بیرون، این پیدایش اینترنت، اون حمله صبح زود به یعنی به فروشگاه ها کمتر شده، حتی به حدی رسیده بود که پنج شنبه ها وقتی رفته بودن خونه خیش و قوم و فامیل، بعدش فروشگاه گفتن خب ما چرا صبر کنیم تا فردا صبح ساعت 4-3 همین الان بیاین، میرفتن. و امسال به خاطر کووید و اینا گفتن بابا بذارید مردم با فامیلشون باشن، اونم در دورانی که آدم نمیدونه فردا چه مرض جدیدی میاد و چه
به اصطلاح چیزایی رو دنبال خودش داره. چجوری مردم یه کمی قدر زندگی رو الان بیشتر میدونن، سعی میکنن بهتر زندگی کنن. ولی اصل ماجرای جمعه سیاه این بود که براتون گفتم. حالا در آلمان به چه صورت هست نمیدونم، من خودم فقط یک سال رفتم و اونم گفتم دیگه من نمیام همچین به اصطلاح حماقتی انجام بدم که برای 20 دلار، 30 دلار، 100 دلار، 200 دلار صبح زود بلند شی بیای با یه مشتی آدمای از خودت احمق‌تر و دیوونه‌تر هی مشکل داشته باشی و جای پارکینگ و فلان اینا بگذری. میگه که راسقی پور امروز نوشته بود جمعه سیاه در اصل مال بردگان سیاه‌پوست بوده که در اون روز برده ارزان‌تر میشونه. نمیدونم راسته یا نه، چون راسته نه عزیزم نه. اولا این از 400 سال پیش شروع شده. بعد اون آقای رافعی همین دیوونه جوونه است که بچهش هم مریض بود و اون اصلا دیوونه است. اون هر چیزی رو به هر جا میخواد میچسبونه، هی بهش هم میگن استاد استاد. اینا رو بنداز تو سطل آشغال، بنداز تو توالت سیفونم بکش. نه همچین مزخرفی نیست. تازه داستان حقیقیش اینه که آمریکاییایی که اومده بودن اینجا خیلی هاشون بلد نبودن کشاورزی کنن تو این شرایط و اینها. و اگر دقت کنی این اول زمستونه، تنکسگیوین اول زمستونه، یعنی اینا تابستون و اینا رو خوردن، پاییزم گذروندن، بعد زمستون حالا داره میاد، اینا بلد نیستن کشاورزی کنن. اینا نیتیو یا اینجا بهشون ایندیان هم میگن که اشتباهه، چون اون یکی از اینا نمیدونم کریستوف کلمب بوده یا اون وسپوچی بوده وقتی رسیده اینجا فکر کرده رسیده هندوستان. بگذاریم، این از 400 سال پیش شروع شده، 1621 اتفاقا الان 2021 هستیم، به اصطلاح سالگردش هم هست. اینها میان به اینا میگن شما اینجوری پوتیتو یا سیب زمینی اینجوری و فلان، اصلا ربطی هم به بوغلمون و اینها نداره. نصف بیشتر داستان برمیگرده به این دوستان کلیمی یهودی که اینا هر چیزی رو میخوان غالب میکنن به مسیحی و به مسلمون و اینها، و خودشون هم اصلا از این جشن ها و اینا ندارن. اگه نگاه کنی یه جشنی دارن 9 تا شمع روشن میکنن، این شمع رو خدا میدونه از کجا کش رفتن. بماند در صورت نه عزیزم اون نیست. داستان جمعه سیاه اینه، برده ها ارزون تر میشن، اونو برده ها با برن سوار آقای رائفی پور بشن. خب و اما من یکی دو تا پیام دارم از آقای اکبر آقای بوشهری، اجازه بدید اینا رو گوش بدیم. امروز بالاخره تونستم تماس بگیرم با آقای مهدی مهران نژاد تا درباره این کتابشون، این کتاب رو اتفاقا میخوام ازشون سوال کنم این تیتر رو کی انتخاب کرده؟ خودشون این تیتر رو، خود تیتر خیلی بحث برانگیزه، ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران، بعد این پشتش که میخونی باز بحث برانگیزه. من چند تا از این فصلش رو خوندم، کلکم زدم همینجور رفتم یه جایی رو ورق زدم اونجا رو آوردم. اینها ساعت 3 با ایشون گفتگوی تلفنی خواهیم داشت. ایشون حالا که میگن من بیشتر یادم میاد اون موقعی که من میدونید من کارم رو از رادیو شروع کردم، رادیوی محلی فیرفکس، اونجا زنگ میزدن یه عده‌ای به اصطلاح، خب اونا هم شنونده های هر هفته بودن، آقا محسنی بود، آقا ایرجی بود، همین آقای مهدی مهران نژاد بود. ایشون اتفاقا اهل شعر و اینا هم هست، حالا ازش خواهش کنیم اون شعر رو که تو رادیو میخوند برای ما اینجا بخونه تا بیشتر یادمون بیاد. خلاصه اشکالی که اون برنامه چیز داشت این چرا اینجوری شده، یه لحظه اجازه بدیم من ببینم اینو میتونم، چرا اون یک شنبه و اینا از صفحه میره بیرون، بذارید اینه دیگه چگونه میره بیرون، نمیخوام حال دست بزنم دیگه خودتون میدونید یه شنبه است. خلاصه اشکال رادیو اینه که اون کسی که صحبت میکنه بالاخره شما رو این ور اون ور میبینه توی مهمونی چیزی، یا حتی وبسایت ما اون موقع عکس‌ها بود، بعد برنامه تلویزیونی شروع شد، باز برنامه تلویزیونی که شروع شد این دوستان با تلفن که زنگ میزدن، خب ما که اونا رو نمیدیدیم ولی اونها همیشه فکر میکردن ما رو میشناسن و
من خیلی وقتا میرم یه جایی، طرف میگه بابا منه که میشناسی، بعد من خجالت میکشم، نه من شما رو نمیشناسم، من شما رو نمیدیدم، حتی اگر صداتونم میشنیدم، الان دیگه بعد از 20 سال 22 سال با این پیری و اینها مشکل داریم. دوست داشتم که با آقای مهران نژاد از طریق اسکایپ صحبت کنیم، ایشون گفت من اسکایپ ست نکردم، اگه بشه حالا برای برنامه‌های آینده فعلا یه مصاحبه داشته باشیم، عکسشون رو از فیسبوک به شما نشون میدم، روی صفحه فیسبوکشون هم میتونید برید. و این برنامه ساعت 3 ساعتیه، الان 2:09، اجازه بدید پیام‌های آقای اکبر آقای بوشهری رو که ایشون به نام ربکا به اصطلاح خودشون رو معرفی میکنن، چون یک کتاب داستانی اینها بوده توضیح دادن، در بشنوید با هم. آقای سربی سلام و ارادت، علی اکبر خالصی بوشهری. انتقاد باید با اول شخص باشد نه دوم شخص، دانویسنده او را بشناسد و جوابش بده. آقای سربی محبت فرمودند و کتاب خدا سالاری و درماندگی آقای لادن بدون این که بچه دریافت کنم برایم فرستاد. ازم خواست بعد از مطالعه نظرم را اعلام کنم تا در تلویزیون پخش شود. دستور آقای سربی که نمیتوان بدون جواب گذاشت و لا یک هفته هر روز چند بار برایم دم میگیرد. با این کم بضاعتی علمی چه بنویسم که در خود آقای لادن باشد؟ من گنگ خواب دیده و عالم همه کر، من عاجز گفتن و خلق از شنیدن. کتابی است ارشنگ، آقای امیر حسین لادن یک نویسنده و کتابخون حرفه‌ای است با انشای روان و سریز و ساده که برای همگان قابل درک است. ای کاش ما ایرانی ها سعادت داشتیم که برای مردم ایران گام های مؤثر برداریم و چون آقای لادن نزد ایرانیان و حتی بیگانگان سرفراز باشیم. چه حرفم برایت درست از قلم، مرا از همه نکته گیران چو غم. دندمشته هایش خوب و باز خالت نداده، به کسی تهمت و افترا نزده و با بیغرضی به پایان رسانیده. از توفیق او مسرور شادمان شدم و هیچ لذتی به اندازه کارهای مثبت که با رنج مشقت زیاد همراه بوده با همه کاستی ها و دور از وطن به آخر رسانیده. درسیست برای همگان و یادگاری برای آیندگان. وفا، صفا، حقیقت، هر چه ترخ در نوشته هایش محسوب می باشد. لذت بردم و آموختم و بر سرعت کرکش آفرین گفتم و در انتظار شاهکار بعدی روز شمارم. این نوشته بهانه بیش نیست برای این که بگویم لال نیستم و عرض ارادت نمایم. در ضمن چند اشتباه چاپی صورت گرفته، فکر نمی کنم از زیر سار باشد، چون فهمیده و با قلم به دست هستم و باید مربوط به حروف چین باشد. غلط فارسی است، با تا نمی شود نوشت ولی ریشه آن غوطیدن است. حتی بازبان ما را غارت کردن و غوطه را با تا عربی نوشتند و از آن غوط را عباس هم ساختند که ثابت کنند غوطه عربی است. یکی از شاهدان هم همین اشتباه کرده، به دریا غوطه بردم ندیدم دور. این گناه من است، گناه دریا نیست. دین هم فارسی است و به جای نوشتن دین ها ادیان آمده. ایده از اوباش و ارازل، ارازل جمع رزن است و جمع در جمع غلط است. مانی هم ریشه فارسی دارد و باید مانی ها پشت. بله، این پیام اول تموم شد. پیام دوم. آقای سربی سلام، علی اکبر خالصی بوشهری. نمیدونم از کجا قطع شد، نقل که نمیشه با 3 دقیقه انجام داد. از توفیق او مسرور و شادمان شدم و هیچ لذتی به اندازه کارهای مثبت که با رنج مشقت زیاد همراه بوده با همه کاستی ها و دور از وطن به آخر رسانیده. درسیست برای همگان و یادگاری برای آیندگان. وفا، صفا، حقیقت، هرچه ترس در نوشته هایش محسوس می باشد. لذت بردم و آموختم و بر سرعت کرکش آفرین گفتم و در انتظار شاهکار بعدی روز شما. این نوشته بهانه ای بیش نیست برای اینکه بگویم لاغ نیستم و عرض ارادت نمایم. در ضمن چند اشتباه چاپی صورت گرفته، فکر نمی کنم از ویرستار باشد،
چون فهمیده و قلم به دست هستند و باید مربوط به حروفچین باشد. غوطه با ته است، فارسیست و ریشه اون غوطیدن است. عرب ها زبان ما را وادت کردند و غوطه را با تا عربی نوشتند و از اون قوس و قواس هم ساختند که ثابت کنم غوطه عربی است. یکی اشعاران هم همین اشتباه کرده، به دریا غوطه بردم ندیدم دور، این گناه من است، گناه دریا نیست. دین هم فارسیست و به جای نوشتن دین ها ادیان آمده. عده ای از اوباش و عرازل، عرازل جمع رزل است و جمع در جمع غلط است. مانی هم ریشه فارسی دارد و باید مانی ها گفته شود. محمد سواد خوندن و نوشتن داشته. طبری جلد 3000 صفحه 1325، تاریخ تمدن جلد 1 صفحه 20، تاریخ سیاسی اسلام صفحه 17 دیگه چرز کنم. توفیق و سلامتی روزافزون آقای امیر حسین لادن، کاسه قلبی من از با سپاس. طبیعت نگهدار آقای لادن و آقای سلوی باشد. علی اکبر خاصی بوشهری 90 بار تجربه کردم. علت مشکلات همین پیری است. خدا نگهدار. ممنونم از شما و ای کاش ما هم بتونیم به 90 بهار برسیم و مثل شما سرزنده باشیم و پرتوان و بتونیم اینجوری صحبت کنیم. ببخشید اون مشکل 3 دقیقه رو میدونم و به همین خاطر شما یه جای مجبور شدید دوباره بگید. این رو میتونیم اینجوری حل کنیم که اگر شما صحبتی دارید پیام بذارید، بعد من میتونم مثل امروز که با آقای مهدی مهران نژاد تماس میگیرم، من با شما تماس بگیرم. ولی یه کار دیگه اینه که شما دوستانی که میخوان پیام بذارید اون نوشتتون رو بنویسید و یه بار بخونید، وقت بگیرید. اتفاقا امروز نوه من اینجا بود، یه چیزی با خودش آورده بود، گفتم این چیه؟ گفت این وقت رو نگه میداره. درست مثل همون ساعتای شنی بود که اینجوری میچرخوندیم، اینا بهش میگن آور گلاس. آور یعنی زمان، ساعت، و اینجوری هم گلاس هم که تون دوتا شیشه اینجوری بود. خلاصه میتونید خودتون این کارها رو انجام بدید و خودتون رو توی 3 دقیقه لیمیت کنید یا توضیح بدید. ممنونم از اینکه اون کتاب رو مطالعه کردید، ممنونم که دربارش نظر دادید. من نظرات شما رو برای آقای لادن فرستادم، ایشون هم به اصطلاح تشکر کرد و من دارم تشکر ایشون رو به شما منتقل میکنم. خیلی ممنون. اون قسمتی رو که من متوجه نشدم این بود که شما میگید انتقاد باید سوم شخص باشه. وقتی چیزای اینجوری رو میگید، اگه بگید که کجا مثلا من یا دیگری یه چیزی گفته، اینجوری ما میتونیم به اصطلاح اصلاحش کنیم، یاد بگیریم و اصلاحش کنیم. چون من اصلا متوجه نمیشم یعنی چی انتقاد باید سوم شخص باشه. خب میشه من، تو، او، درسته؟ اگه تو یا شما یه اشکالی داشته که من انتقاد کنم سوم شخص، اینو متوجه نشدم. من قسمت‌های دیگه‌اش متوجه شدم. حالا اون قسمت آقای مجید افراخته هم متوجه شدم از صبح مثلا یه چیزایی رو که می‌نویسه کاری نداره تو کدوم صفحه هست، کجا هست، وقتی میاد همینجوری می‌نویسه. الان نوشتن اگر دانش، علم، صنعت، دموکراسی، انتخابات آزاد، دموکراتیک، اسلام عزیز، مارکسیسم توان ساختن جهانی قابل قبول و ایدئال و خوب و رضایت بخش را می‌داشت، همکنون ما در بهشت برین بودیم. نه آقا، نه بهشتی هست نه جهنمی هست. خوش باش همین دو سه روز که به اصطلاح هیچ خبری نیست. و اما امروز پتیک عزیز یه عکسی برای من فرستاد، نوشت آقا اینو نشون بده به دوستان که گول این تبلیغات زیبا رو نخورن. مثلا دیدید یه حمام نشون میده از 10 جا به شما آب میزنه جلو و عقب، و حالا دیگه اینقدر ما تنبل شدیم که نمیتونیم خودمونو بچرخونیم، پشتمونو بشوریم، باید یه دوش از پشت بزنه،
یه دوش از جلو بزنه، یه دوش از بغل بزنه. باور کنید وقتی من این دیدم یاد دیروز افتادم. دیروز وقتی من دوش میگرفتم گفتم والا چه خوب بود اون قدیما. یادتونه همین حتی خونه های ایرانی یک آبی رو شما باز میکردی، اگه این شیرفلکه پایین رو باز میکردی، خب این آب از این پایینی میریخ پایین، میریختش تو لگن، پاتو میخواستی چی کنی؟ یا اول اینو باز میکردی، سردی و گرمیشو تنظیم میکردی، بعد که خوب بود میزدی بالا. حالا یه دوش به شما میدن هزار تا به قول خودشون فیچر داره، ماساژ میده، آب میپاشه، آب را اینجوری میکنه، ولی شما اولی که بازش میکنین، مخصوصا الان که داریم به طرف زمستون میریم، اول باید مثل بید بلرزی سرما، چون بالاخره شما یه جایی هستی که این آب که میاد مثل کولر باد سرد میزنه، تا این گرم بشه، بعدم میری زیرش یکم یه دقیقه گرم میشه، یه دسته هم بیشتر نداره، نه چیزی داره که فشار رو کم و زیاد کنی، نه چیزی داره که این آبو بله قراره سرد و گرم کنی. و خیلی هم تبلیغ کردن که خود این وقتی شما دیگه اینجا نگهداری میفهمه، اگه یه نفر مثلا تو آشپزخونه شیر آبو باز کنه، این میفهمه آب سرد داره میره اونجا، اینجا آب سرد رو زیادتر میکنه. دروغ همش بمان. یه عکسی فرستاده پتیک، من اینو به شما نشون بدم، نوشته به دوستان اینو نشون بده و بگو که اینا رو نخرید، این یه نفر فقط 5 ماه اینو استفاده کرده. من اول نگاه کردم گفتم این چیه، فکر کردم مال آشپزخونه است، بعد که گفت مال دوشه دیدم. شما نگاه کنید دوستان، اولا این برای دوش چند تا چیز گذاشته، بذارید من اینجا بیارمش تا اینجا، این آوردهش بیرون تو حیاط گذاشته بغل گریلر یا اجاق به قول معروف، که این گریلر رو مردم دیگه گریل میگن، حقیقتا گریلره. خب نگاه کنید این جاییه که از بالاش آب میرزه روی سر شما، نگاه شماره تلفن، این یکی دیگه میزنه به پشت و کمرتون، این یکی دیگه میزنه حتما به باسنتون. حالا چند تا این نمیدونم تنظیم و سوراخ و فلان و اینها داره بماند، تازه یه دونه دیگه هم آویزونه که حتما اینم شما برمیداری میباریم. حالا اینایی که میخوان بخرن $15 $20 یه چیز ساده ای هست، یا از بالا آب میاد یا با این لوله برمیدارید به اصطلاح عوضش میکنید. آقای پتیک میگه این رو یه نفر فقط هم خودش تنها استفاده کرده 5 ماه و الان خرابه. نوشته این رو فقط کسانی بخرن که یک دستگاه، یک تصفیه آب درست حسابی دارن. شما اولا ببین پشت این باید این همه لوله کشی باشه، خب مسلماً هرچی لوله کشی و هرچی اتصالات لوله کشی باشه، احتمال آب دادن، احتمال خراب شدن، بعد هرچی اینجوری پیچ و خم داشته باشه مخصوصا جاهای مختلف، احتمال گچ گرفتن، احتمال نمیدونم اون سختی های آب، حالا هر جنسی که هست توی اینا هست. در صورت نصیحت پتیک به من و شما اینه که این دوشای تیتیش مامانی رو نخرید. البته اگه آدم بدی بود پتیک میگفت بخرید، چون آمریکا میگن This is his job security، یعنی این به این وسیله تازه بعد میاد درستش میکنه برای شما، ولی اونم مثل منه تو بیزینس به اصطلاح نمیتونه کلا سر مردم بذاره و اینها، همون بهتر که بره برای کفش ملی کار کنه. اتفاقا امروز میبرم تجریش، کفش ملی تجریش رو ببینیم. بعد از 33 سال و 2 دقیقه صحبت کردن به زبان فارسی، همینم زیادیش در رابطه با زلزله نوشته بود که فکر کنم نیوزلند نوشته بود 14,000 زلزله در سال میاد، ولی اینقدرش قابل لمس و حس هست. بعد نوشته بود حالا قابل لمس درسته یا قابل حس؟ گفتم اینو باید از آقای اکبر بوشهری سوال کنی، چون من فکر میکنم شما زلزله رو لمس نمیکنی، زلزله رو حس میکنی. خدایی نکرده زلزله رو موقعی لمس میکنی که زیر آوار مونده باشی، موقعی لمس میکنی که یه چیزی افتاده باشی تو سرت و اینا بفهمی. در اصل من فکر میکنم اون حس و احساس هست. ممنون، متشکرم. امروز 31 سال ورود پتیک به آمریکاست. ما 86 بگو 14 21 هم اینجا 35 سال ورودمون به آمریکا هست و اینم دیگه جالبه که تا
تا یه جایی میگفتیم یه سوم عمرمون رو اینجا گذروندیم، ولی الان نصف بیشتر عمرمون رو در آمریکا گذروندیم. بذارید این دوست ما این رو فرستاده، اینو قطع کنم. در حین برنامه یه چیزایی که میفرستن یه دفعه اینا صدا داره و به اصطلاح کار درست در نمیاد. توی ایران یک وبسایتی یا یه فیسبوک پیجی درست کردن به نام دیوار، که اگه یادتون باشه اولش با دیوارهای محبت و اینها شروع شد. تو کوچه ها میمد هر کسی لباسی میذاش، اون یکی که میخواست میبرد و اینها. بعد خوندم که مدیر عامل دیوار به حبس قطعی محکوم شد. حبس قطعی چیه؟ یعنی وقتی میگن دیگه باید زندان حتما بره. جرمش و اینا چرا نمیدونم. به یکی از دوستان روی همین صفحه دیوار نوشتم اگه میشه شما مهمون برنامه ما باش تا در این مورد صحبت کنین، جوابی نیومد و بعضی از اینا میترسن. خب جمعه سیاه، بنجل و آشغال، این رو توضیح دادم تا اونجایی که بلد بودم. و جمعه سیاه در ایران هم داشتیم، ماجرای اصفهان، ماجرای آتش زدن چادرهایی که اینها زده بودن برای تظاهرات. و اگه مثلا شما بگی آقا توی همین واشنگتن یه عده اومده بودن یه جایی نشسته بودن چادر زده بودن، شهرداری بهشون گفت که برید، نرفتن، آخرش بولدوزر آوردن و اینها، اون آقا هم داد و بیداد و بردنش بیمارستان و اینها، ممکنه مردم باورشون نشه یا فوری بگن گفتمت که این مأمور جمهوری اسلامی ها اینو استخدام کردن، آخونده بهش پول دادن که بیاد امروز بگه آقا این حرکات در اصفهان به جایی نمیرسه. آقای آبتین نشسته در آلمان، دوست عزیز ما آقای نیساری نشسته خارج از ایران، میگن رهبر فقط آبتین جان، آبتین خان، این فایده ای نداره. اگر خمینی هم نشسته بود عراق، اگر خمینی هم نشسته بود فرانسه، میگو رهبر فقط خمینی در فرانسه، مردم میگفتن بابا ولمون کن، نمیرفتن. باید اینا بلندشن برن ایران اگه میخوان کاری کنن. این یکی. اگه نمیخوان کاری کنن خداییش ساکت باشن بذارن دیگران کاری انجام بدن. ولی دوستان حرکتای اینجوری معروف به مرغ بی سر. شما نمیدونم چقدر راجع به مرغ بی سر میدونید. اونایی که هم سن و سال منن دیدن، حالا پدر بزرگشون، عموشون، داییشون، باباشون لب باغچه سر مرغ رو میبریدن. بعضیا مرغ تو خونه نگه میداشتن، بعضیا برای که مرغ تازه باشه، سالم باشه، مریض نباشه، مرغ زنده میخریدن میوردن خودشون تو خونه لب باغچه. چرا لب باغچه؟ باور داشتن که خون مرغ وقتی میریزه تو باغچه قوی هست برای گل و این چیزا. سر مرغ رو میبریدن. بعضی وقتا این بیچاره مرغ رو گرفته بودن، بالش رو گرفته بودن، پاشون هم میذاشتن روی پای مرغ، سرش رو میبریدن، این مرغ تقلا میکرد در میرفت. چاقو یه دست عمو یا دایی، سر مرغ یه دست دیگه، مرغ تو حیات میرفت. هم زنده بود، هم ازش خون میمد، ولی مرغ نمیدونست کجا داره میره، که همه جا رو خونین و مالین میکرد، آخرم میرم یه جایی تپی میخور به دیوار میفتم. این حرکات دوستان اونه. اینی که میان یه دفعه یه نفر از وسط جمعیت، که الان بارها گفته شده اینا خود سپاهی ها، خود بسیجی ها هستن، میاد میگه روحت شاد رضا شاه، رضا شاه روحت شاد، بیچاره اینا هم میگن رضا شاه روحت شاد، ازشون فیلم میگیره، عکس میگیره، دستگیرشون میکنه، هر جای دنیا هم گفتن اینا، میگه آقا نگاه کن این میخواد براندازی کنه. بابا اصفهانیه کشاورزه رفته میگه من آب میخوام برای کشاورزه. شما اگه میخوای باهاش هم صدا بشی برو فقط جمعیت رو زیاد کن، برو خیابونو ببند، ولی بذار اون حرف بزنه. آخه احمق، تو میری میگی رضا شاه روحت شاد، مرده بیاد برای تو چه کار کنه؟ زنده ها به فکر تو نیستن، تو بخوای مرده بلند شه بیاد؟ خب اینه میشه همون مرغ بی سر. اینقدر این ور خون میپاشه و خونا رو میبینی، پیرمرد بیچاره چشمشو زدن خونین و مالین، میگه آقا من اراذل و اوباش نیستم، من کشاورزم، اومدم اینجا. خب چی میشه؟ فردا میره اصلا دیگه ناپدید میشه، یا ما یادمون میره. اون بیچاره دیگه آمده ماسک هم زده، نمیدونم
تیر نزن به سر من، مادر من ناراحت میشه، تیر بزن به سینه من. آخه اون احمق جانی جنایتکار مزدوری که تیر به تو میزنه نگران اینه که مادرت ناراحت نشه؟ آخه بابا عقلتون کجا رفته؟ بعد به جای این یه چوب بگی دستت، وایسا وایسا جلوشون، بگو اگه زدین منه با اسلحه تا خواستی تیر بزنی به اون یکی، چهار تای دیگه با چوب میام. وایسادن با به قول ما شیرازی ها دستک، نمیدونم کف زدن، نمیدونم چی، بجنگ تا بجنگیم. آخه با رقص و دستک و اینا میشه بجنگیم؟ چوب بگیرین دستون، چماق بگیرین دستون، همین حرکت های گاندی و نمک و نمیدونم اینا نگاه کنید، باز اینا با چوب و چماق و بیل و اینا میمدن که این سربازای انگلیسی اینا یه ترسی تو دلشون بیفته. و الا که ما اومدیم اینجا شما بزن تو سرمون، خونین بشیم، یه ویدیو هم بگیریم، خانم مسیح علی نژاد پول بسازه، سوربی پول بسازه، اکس و ایگرگ پول بسازن. داریم خانم هیکس چی چیه؟ حالا این خانم الهه هیکس پریروز تالا دارن فوشش میدن، میگه که تلویزیونه، این خانم گفته که نه اینترنت قطع نیست، صبح زنگ زده، الان هم زنگ زده. حالا اینو داشته باشید، گروه پدر الهه ایکس، هیکس واده به ایکس، همون رادیو تلویزیونه با یه نفر تو اصفهان مصاحبه میکنه، بعد اون آقا هم میگه من نشستم اینجا اینا دارن برادران منو میکشن در خیابون. خب مرده که کلش هم اینجوری گردن کلفت، مرده که بلند شو برو تو خیابون کمک اونا. بعد تو که گفتی اصفهان اینترنت الان نیست و خودت داری با این مردی که مصاحبه میکنی، میدونی نمیخونه، چون نمیخونه 43 سال دارین درجا میزنی. آقا چقدر شما با درجا بزنی؟ من ترکیه که بودم چند سال پیش، این راننده تاکسی تا فهمید ما بلد نیستیم ترکی و اینها، شروع کرد دور زدن. یه دوری که زد، من دو بار یه جایی دیدم زدم اینجاش، گفتم که آقا داش توایس اینجا اومدیم ما دو بار. بعد یه برنامه هم هست روی گوگل ترنسلیت میکنه، شما انگلیسی حرف میزنی میکنتش ترکی. گفتم ببین پولی که میخوای از ما بگیر، ولی ما رو نچرخون. میدونی اینم ماجرای این آقایون، حالا دیگه خیلی هم هستن، یه 30-40 دلاری به اینا میدن، نشستن آقای فلانی تحلیلگر، بابا 19 سالشه میگه تحلیلگر. تحلیلگر کیا هستن؟ یه کاری دارن، یه شغلی دارن انجام میدن، سالهای سال بعد در اون رشته میتونن تحلیل کنن، میتونن صحبت کنن. هر بچه ننه ای نشسته توی سوئد و توی ترکیه و توی بگید دیگه، اینا شدن تحلیلگر و من و شما میشینیم نگاه میکنیم. خب آقای مهدی مهران نژاد ساعت 3 بعد از ظهر خواهیم داشت. و اما نوریزاد، یادتونه محمد نوریزاد؟ یه روز میاد با عصا، یه روز میاد بی عصا، یه روز میاد کرد میشه، یه روز میره فلان. من دو بار با این مصاحبه کردم. خب قبل از مصاحبه بعض وقتا ما زنگ میزنیم با طرف صحبت میکنیم، وقتی باهاش صحبت کردم که گفت چیزاشو اومدن گرفتن و خودشو خانوادهشو ممنوع خروج کردن، من حس کردم که تمام تلاش این برای اینه که این چیکار کنه، اینا رو آزاد کنه و بتونه از کشور بیاد بیرون. خب شما اینو داشته باش. حالا یه ویدیوی از این نوریزاد گرفتم، اولا وقتی بهش گفتن آزادی برو خونه، مثل که میخواسته نیاد خونه. باورتون میشه؟ اینا اینقدر تو خانوادهشون درگیری دارن که زندان براشون بهتره. بعد به زور گفتنش برو خونه، اومده خونه، اینجاش خونین مالین. آقای زمانیان نوشته بود آقا این پیرنی که میخواد بکنه برش، خب اگه این خون بود پاک میشد فلان. بعد یه فیلم گرفتن برای من و شما با عصا و لنگ لنگان، بعد یه فیلم برای خودشون خصوصی گرفتن که این فیلم اومده بیرون. این فیلم اگه دوستان یکی لینک بذاره اینجا که این فیلم رو با هم مقایسه کردن با اون شعری که نوشته بدون عشق نمیدونم فلان روی سینه‌اش، که آقای زمانیان میگه آقا این کار منه، امکان نداره شما رو پارچه بتونی اینجوری بنویسی، و این میگه من نوشتم، این چاپیه، دروغ میگه، غلط میکنه و الی آخر. خب اینا وقتی دروغ میگن، اینا رو شما دیگه نمیتونی قبول کنی. الان دوباره نوشته بود برای اصفهان بیایید شنبه نمیدونم یا فلان در تمام میدانهای شهر. بیایم چیکار کنیم؟ بیایم چوب بزنن تو سرمون؟
تا موقعی که رهبر نباشه این مثال مرغ بی سر یادتون باشه، مرغ بی سر حرکت بدون رهبر. حبس قطعی یعنی زد خور نداره، باید بری زندان. سلام آقای اکبری، خیلی ممنون از این عکسای قشنگی که میذاری، هم تجدید خاطره است و هم من ازشون استفاده میکنم. میگه من تقریبا با اصفهان هر روز تماس دارم، اینترنت قطع نیست. آقا میگم خود اونی که داره خبر قطعی اینترنت رو میده میگه حالا میریم اصفهان با آقای نمیدونم فلانی صحبت میکنیم، مرد کم اومده نشسته، خوب تلویزیون ها پهنه ولی جاش توی تلویزیون نمیشد، باید دو تا تلویزیون میذاشتیم. بعد میگه بله مردم الان در خیابان هستن. خب مردکتان بلند شو برو، اگه حرکتشون رو قبول داری، اگه حرکتشون رو قبول نداری خفه شو، بذار یکی که حرکت اونا رو قبول داره از همون زاینده رود صحبت کنه. آخه شما رفتید کف زاینده رود خشک، میخواین چه اتفاقی اونجا بیفته؟ آقا برید تو خیابونا، خیابونا رو ببندید، مردم دیگر رو چه بخوان چه نخوان با خودتون همراه کنی. آقای اکبری به خدا این شبنامه ها میومد قشنگ توضیح میداد که بذارید من این آقای حسن اجلالی رو، آقای اجلالی من رو برنامه هستم، شما میخوای صحبت کنی یا بعدن بهت زنگ بزنم؟ باشه، مرسی، بعدن به شما زنگ میزنم. مرسی. خب این شبنامه ها رو که میمد هم به ما گفته بودن هم به دیگران گفته بودن، هر کسی. خب معمولا من مثلا بچه شیراز بودم دیگه، وقتی از هوا برد میرفتم این ورور کاغذ ها افتاده بود، بعد میگفتن هر کی پیدا کرد بیار. ما وقتی اینا رو میخوندیم بعض وقتا نمیبردیم، میگفتیم بابا ولمون کن، حالا اونجا که میریم تازه باز سینجیم بشه، اینی کی به اداده چه نوشته بود ساعت 8 صبح مسجد حبیب. مسجد حبیب کجا بود؟ فلکه ولیعت بود اون موقع، اون پشت اونجاها بود. ساعت نمیدونم 11 صبح مسجد رضا تو 20 متری. اینا با برنامه بود، میدونست که اینجا که هست اینا نیروها رو بسیج میکنن میان اینجا، شما برید اونجا. اون وقت بعد این مردم که در میرفتن کفشاشون اینا عکس میگرفتن تبلیغ فوتوکپی، که این همه آدم مرده، آدی همه آدم کشته شده، درست که اینا با دمپایی اومد بودن تو مسجدم. چیکار میکنی شما؟ دمپایی تو در میاری میری داخل، وقتی صدای تیر میاد که دیگه حالا وای نمیسی دمپایی اتافوکو 4 تومانی رو شما بخوای پیدا کنی، ها در میری میگم نگاه کن همه رو کشتن دمپایی‌هاشون اینجاست. حالا این بدبخت ها رو چیکار میکنه؟ یکی میاد میزنه میگه آقا بیان زدن بیناموسا کشتنش، اونا زدن کشتنش، شما هم دارین فیلم میگیرین، یعنی شما هم در کشت شدن این بیچاره سهیمی. به جایی که زنگ بزنی چی بیاد اورژانس یا امرجنسی بیاد راه رو باز کنی برای اینا، حالا 10 بار دیگه هم این کارو بکنی، 10 بار دیگه هم بگن رهبر خان آر آب تیم، اصلا میشن شعار درست میکنن تو آلمان طرف نشسته رهبر ایل ما نمیدونم آب تیم خان، اینا هم دلشون خوشه، این به اون میگه خان، اون به اون میگه خان، خان خان بازی شده. خب اینم از این، شاهد از دور آمد، چی میگن آفتاب آمد دلیل آفتاب، میگه من هر روز با اصفهان در تماسم و اینترنت قطع نیست. خب این هم اینجا داشته باشیم، ببینیم اینجا چی نوشتیم براتون. کشاورزان اصفهان چرا در رودخانه خشک، این رو گفتم عکس. آها من یه نفر رو میشناسم از طریق همین فیسبوک و اینها، سالهای سال این آقای دکتر دوست عزیز ما، بیاریم اینجا اگه پیداش کنم، نوشتم DR یعنی دکتر و یک کلاسایی گذاشته، میدونید که الان خیلی ها تو ایران کلاس میذارن، متاسفانه بعضی هاشون فقط سوء استفاده میکنن از مردم. حتی دیدم این برای این مرده که چیه رامبد جوانه که گذاشته بودن که این کلاس گذاشته چگونه نمیدونم نون خود را در خون مردم بزنید بخورید و اینها، ولی یه افرادی هم هستن مثل این دوست ما، کلاسی که میذاره یه چیزیه که نیاز مردمه، این رو هم خودش میدونه هم من میدونه، ما نه پولی ازشون گرفتیم که تبلیغ کنیم، بعدمون نمیاد اگه پول بدن حمایت کنن بعدمون نمیاد، ولی نه پولی نه چیزی، ولی فکر کردم که این به درد
مردم ایران مخصوصا جوانها میخوره. تدریس آنلاین انگلیسی، یعنی نگران این نباشید که بچه‌تون حالا باید بره ماسک بزنه، با آژانس بره، با تاکسی بره، یا این معلمه بیاد خونه. اینها قشنگ بچه شما، خود شما از خونه میتونید بشینید از طریق زوم، از طریق اسکایپ. ایشون نوشته در ایران و سراسر کشورها توسط دکتر افشین آریا پیام با سابقه سالها تدریس موفق در ایران، هند، سوئد و کانادا. من وقتی ایشون هند بود باهاش دوست شدم، خیلی هم لطف داشت، به من دعوت کرد برم هندوستان. بعد حالا دیگه رفته ایران و سوئد و اینها، میخواد بره درس بده و درس داده. بگذاریم. میگه که نخستین ما توانمند سازی یا speaking، طول تکمیل کل دوره 6 ماه، 4 مهارت زبانی، راه های تماس واتساپ و تلگرام، شماره شو نوشته به اصطلاح پیش شماره ایران 98، و اون 090 اگر داخل ایران هستید شما باید بگیرید، اگر از خارج تماس میگیرید بعد از 98 دیگه 0 لازم نیست و میشه 98 90 31 70 69 20. ایمیلش هست dr.afshin.arya.payam@gmail.com. من به ایشون پیشنهاد میکنم یه ایمیل ساده تر پیدا کنن، یه چیزی مثلا بنویسه، مثلا میگم بزن ایران 2500، بزن نمیدونم ایران 7000. البته اینا رو هی میزنی هی میگن گرفتن، یه چیزی دیگه بذار که خیلی ساده باشه یاد گرفتنش و یاد سپردنش. و اینستاگرام و فیسبوک هم @dr.afshin.aryapayam. خب امیدوارم هم شما تماس بگیرید هم ایشون در کارش موفق باشه و ببینیم چه خواهد شد. و ایشون من چند بار گفتم اگه مایل هستید بیان با هم مصاحبه هم داشته باشیم، ولی میگه من کارهای به اصطلاح بحثای سیاسی اینها نمیخوام. گفتم والا ما بحث سیاسی نداریم، ما همین چیزای روز و اینها رو داریم. خب یه مهری ساخته، یه مهری عکسشو گذاشته بودی آقای اکبری، من مهره رو چرخوندم درستش کردم، چون یادمه این شوهر عمه من مهر داشت چون امضا نمیتونست بکنه، و این مهره رو درست کردنش هم دیده بودم اون پشت بازار وکیل و مسجد وکیل و اینها، خیلی قشنگ اینا دیگه ماهر شده بودن. برعکس شما باید بنویسی، بعد اینا برعکس از توی این برونز اون چیزه رو در می آورد اسمو، چقدر هم دست خطشون قشنگ بود، بعد میزد روی مرکب جوهر، وقتی میزد اون وقت دیگه برعکس نبود. این چیزی که شما فرستاده بودی اون یا حسین برای مهر پیشونی برعکس نبود، من برعکسش کردم برات فرستادم، ولی نمیدونم دریافت کردی یا نه، چون معمولا شما وقتی یه چیزی رو میگیری یک علامت اوکی، ممنون، مرسی چیزی میزنی، اینجا چیزی نبود. خیلی ممنون. و بریم ببینیم که نوریزاد با عصا بی عصا، کسی این فیلم رو که داره که من میگم داره، لینکش رو بذاره اینجا، اگه شاهین بود الان میومد میذاش، احتمالا شاهین هم امروز یه شنبه تعطیله با خانواده است. و شیرهای اینجوری رو نخرید، این شیرها همون وسایل چین بود. بله نوشتم که نوریزاد رو خونین میخواین یا بی خون، با عصا میخواین یا بی عصا. بعد یه چیزی بود اون وقتا به نام امپراتوری دروغ که یه دفعه راجع به تلویزیون مردم صحبت کرده بود، این با پول آخونداست و همون تو اونم میگه تلویزیون مردم ضد انقلاب، که من گفتم خیلی جالبه اینا احمقای اینجا میگن ما با آخوندا هستیم، احمقای اونجا آخوندا میگن ما ضد انقلاب هستیم، یکی نیست به ما بگه آی من چه کار میکنم. بماند. الان یه چیزی اومده به نام شفاف تیوی، من فکر کنم این فیلم چیز رو اونجا دیدم که همون امپراتوری دروغ، من یه دفعه براشون نوشتم آقا شما خودتون از همه امپراتوری های دروغ بزرگتر هستید و اینها. خب جمعه سیاه در ایران در اصفهان رو گفتیم و جمعه سیاه اینجا هم گفتیم که چجوری
میفروشن و چه کار میکنن و الی آخر. بیاین امروز یه کمی این عکس ها رو بهتون نشون بدم. آها این اونه، مثلا نوشته که این اونه فراخانه. ببینید شما نگاه کنید کامرای سه، نوشته فراخان مردم شهر کرد. اصفهان تنها نیست. زمان شنبه ششم آذر، یعنی دیروز، ولی امروز اینو فرستادن رو فیسبوک. ساعت 10 صبح مکان میادین اصلی شهر. وظیفه ملی ماست که در اطلاع رسانی این فراخان کوشا باشیم. اینا هنوز نمیدونن من و شما وظیفه نداریم. وظیفه کسی داره که پول دریافت میکنه. اون احمقی که میاد با چوب و چماق میزنه تو سر کله مردم، پول بهش دادن، وظیفه‌ش هم بهش گفتن، گفتن برو نذار اینا صداشون در بیاد. شما و من اگه میخوایم خدمت کنیم، خدمت مجانی است. دیدم آقای احمدیان نوشته که اگر نمیترسید این چیز را پخش کنید. میخواستم براش بنویسم آقا موضوع ترس نیست، موضوع اینه که اگه شما باور داری $10 برای حرفت خرج کن، $20 برای حرفت خرج کن، تمام برای 17,000 نفر بفرستیمش، 12,000 نفر روی مردم تیوی یا 15,000 نفر نوشته فالوور، 15,000 نفر، 5,000 نفر هم رو شخصی. شمایی که برای حرف خودت ارزش قائل نیستی چجوری به دیگران میگی اگر میهن پرستی اینو بفرست؟ همه که نوکر پدر شما نیستن که. خب قطع و وصل میشود عزیز من. آقای سبا تبار شما از کجا نگاه میکنی که قطع و وصل میشه؟ اگر توی کاف استارباکس هستی، نها هستی، از اینترنت اونا استفاده میکنی، چیستو عوض کن. اگه با فیسبوک هستی، فیسبوک مثلا الان متاسفانه رو 12.4 مگابایت پر سکند میرین، خیلی بالا. من نمیدونم چه اصراری داره این فیسبوک، بعض وقتا رو 20 مگابایت پخش میکنه. بیان برین رو مردم تیوی. الان من مردم تیوی رو میارم اینجا، یه دقیقه هم چیز میکنیم، نگاه میکنیم با هم ببینیم صدا قطع وصل میشه یا قطع وصل نمیشه. این مردم تیوی، این صفحه رو بذارید من بهتون نشون بدم. شما دیگه یاد بگیرید که اگر یه جایی مناسب نبود، برید از جایی که برای شما، برای اون موقعیت شما مناسبه. میاین مردم تیوی، اینجا نوشته اینجا را کلیک کنید و تماشا کنید. بفرمایید. اینجا را کلیک کنید و تماشا کنید. بفرمایید. خب این کجا صداش قطع شد؟ تماشا کنید. اینم تکرار که میشه. کجا صداش قطع شد؟ بفرمایید. تماشا کنید. اینم تکرار که میشه. کجا صداش قطع شد؟ خب من میبندمش، برمیگردم میام. همچین موضوعی نیست. یا اینکه شما اگر از منزلتون دارید نگاه میکنید، حداقل هفته یه بار قبل از برنامه سوربی این مودم، راوتر، اینترنت رو خاموش کنید، بعد از یکی دو دقیقه روشن کنید، انگار میمونه که شما اینو بردی حمام و هرچی خاک و کثیفی و دود روغن و دود گازوئیل روش بوده تمیز کردی. اینجا بهش میگن کلادر. این چیزایی بود اینجوری پیچ پیچ میشه، گره میخوره، اینا رو میگه پاک میکنه. در صورت اینه. ممنونم. مشکل ما دیکتاتور نیست، طرز تفکر و مکانیزم دیکتاتوری است. این رژیم میرود، اما اینکه دموکراسی بیاید و یا گام به جلو حکایت دیگری است. تجربه خارج از کشور نشان داد مرغ دیکتاتور جوجه دیکتاتور زاییده است. تخم بله. شما خودت خیلی قشنگ گفتی آقای تبار. نگاه کنید دوستان، ماها که تو خارج هستیم، ببینید چجوری رفتار این شاهلایی ها رو با آقای هادی خورسندی. ببینید هادی خورسندی تازگی یک کتابی نوشت به نام به جای توضیح المسائل تفریح المسائل. دوباره یه بار دیگه حکم به اصطلاح قتلشو دادن. این بار سومیه که حکم قتل اینو میدن. حکم قتل میگیره از آخوند، از شاه اللهی هم تهدید و فلان تو خیابونای انگلستان، تو خیابونای خارج. خب این همین بچه دیکتاتورایی که میگه اینه. میگه نوریزاد در جلسه رو فرستادم. خیلی ممنون. من الان نشون میدم
فکر کنم شما به صورت پیام فرستادید. آقای اکبری خیلی ممنون. ای کاش همه رعایت میکردن مثل شما، چیزای عمومی رو عمومی میفرستادن، چیزای خصوصی رو خصوصی میفرستادن و الی آخر. یه لحظه بذارید من اینو بزرگش کنم. بذارید اینو، حالا این همونه که با پیرن و بدون خونریزی و بدون اساس. یه لحظه دوستان اجازه بدید، غلام میرزایی هم اینجاست. اوکی، این دو دقیقه خورده ای هست، خدا کنه بعدن یقمون رو نگیره. نه، من دنبال اون میگردم که در واز میکنه با عصا لنگ لنگان میاد، بعد همون در بدون عصا بدون خون میاد بغلش میکنن و گویا اون وقتا مثلا مهمونی اومده، ماجرا عوض شده. حالا ببینیم این چی میگه، اینم نگاه میکنیم. ما که اینجا هستیم با شما دوستان و کامرای سه رو هم میذاریم به این صورت select area، ببینیم چه کسانی هم اینجا هستن. همه خانم ها جمع شدن. یادتونه این نوریزاد میرم مادر ستار بهشتی بنده خدا بلند میشد میرم این ور اون ور، و حالا ببینیم چی شده. حالا کسی که به زور از زندان میفرسنش خونه، میگن آقا نخواستیم برو خونه تو. اینم از این. نمیشه بدون اون طرف، نمیشه بریم این اون ور، بیاییم برگردیم. هی گو بیاییم برگردیم. گفتم آقا قبرستونه دیگه چیزی نداری؟ نه تعطیله، نمیشه بریم. نرگس هم چیز که گفتش که نه، برای چی نمیتونم برم؟ بیده مامورا اومدم. گفت برای چی نمیتونم برم؟ اینجا جایی که من زندگی میکنم، بدنم دارم میرم سر خود. گفتم مثلا اینجا قبرستونه، ما داریم میریم دیدن خانواده ای که بچهشون کشته شدن و برای سالگرد میشه داریم میریم برای عرض تسلیه. دیگه مامورا گرفتن و مشت زدن تو سینه نرگس و دستش کشیدن. اینا ما صحنه قشنگی بود، این بود که مادر کتابدار اومد دو زانو زد زیر پای نرگس، زانو زد و گفتش که من به احترام تو زانو میزنم و نمیزنم تو رو بگیرم، و دستش گرفت و دیگه پسر خب این که مثل داستان شب داره تعریف میکنه، ما وقتش نداریم ولش کنیم بریم اونو دنبالش میگردم، که نوریزاد با عصا و خونالود میاد از همون در و نشون میده، چون پیرنه همون پیرنه بعدن بدون عصا و قشنگم به قول شیرازی ها شق شق راه میره. در صورت این بیچاره هایی که عزیزی از دست دادن، این افراد مثل نوریزاد و دیگران از اینا دارن سوء استفاده میکنن برای خودشون. حتی اگه اتفاقی بیفته فرد و آخوندا بره، این آقای نوریزاد خب باید یه جامقام بگیره. حقیقتا اونا کشتن طرف رو، خونش رو ریختن، اینا دارن از خون اونا سوء استفاده میکنن. شما نظر دیگه ای داری؟ مخالف نظر من هستی؟ اگه شهامت داری بیا با اسکایپ مهمون من باش حرف بزن. اگه شهامت نداری ساکت باش، گوش کن، شاید یه چیزی یاد بگیری. پس اینم تفاوت اونایی که شهامت دارن مثل آقای اکبری، مثل آقای افراخته، مثل سبا تبار، مثل شاهین غلامرضایی، اینا میان حرف میزنن مینویسن، و اونایی که شهامت ندارن ترسو هستن و این ور یه پیامی بذارن اون ور یه پیامی بذارن، و ما هم مثل چی بندازیم سطل آشغال بره پهلو دیکتاتورا. اوکی خب بیایم اینجا و ببینیم چه عکسایی براتون گذاشتیم. این ماجرای خدا. چند تا دوستان ما پیغمبر داریم؟ چند تا بگید واقعا؟ 124,000 نفر، درسته؟ اینایی که طرفدار خدا هستن و پیغمبر و اینا رو باور دارن، میگه آقا به جای این که 124,000 پیغمبر بفرستی، خب کافی بود فقط شیطون رو حذف میکنی. آخه آقای دانای کل، مگه نمیگن خدا آگاه و واقف، چی میگن واقف و اوف نمیدونم کل همه عقلاس. این از این، این یکی چیه؟ این عکس خیلی جالبه دوستان. این عکس نگاه کنید، میدونید که یه عده خانمی رفتن دم دانشگاه تهران، گویا فارغ التحصیلیشون بوده، و یه عکسی گرفتن بی حجاب بنده خداها، رو سریشون رو برداشتن. این خالصوسکای
حزب اللهی رفتن که بگن ما هم هستیم، حقشون ها یادتون باشه، حق اینا هم هست که اصلا دوتا روسری چیه اینا اینقدر زشتن باید 6 تا روسری بندازید رو صورتش هم بندازید، یادمون باشه، همونجوری که برای اونا حق میخوان برای اینا هم حق بخوان. ولی اینا لوس و نونور بلند شدن رفتن اونجا، ولی جالبیش اینه که اونا هوای خوب و آفتابی، این احمقا اسیر بارون شدن. حالا اگه اون عکس هم پیدا کنم بهتون نشون میدم، ای کاش این عکس ها رو با شماره گذاشته بودم که میتونستم، بله اتفاقا این کار کردم، 1-1-1-2-2-2 این یکی ها نگاه کنید دوستان، اینا قشنگ رفتن وایستادن مثل یک انسان آزاد، همون جوری که طبیعت خدا هر چی شما بگی آفریدتشون. تازه حالا شانس آوردین دیگه، بله ببینید روسری ها رو در آوردن عکس گرفتن، از اینی هم که آفتاب هست نگاه کنید عکس سایه این آقا، عکس سایه خود این خانم ها، خب همین که وایسادن اینجا معلومه، ولی اونایی که رفتن اونجا که مقابله کنن با اینها، دیدید که اسیر و گرفتار بارون شدن و این هست عکسشون، کامرای سزاشونه، حقشونه، برای که اینها فقط رفتن به اصطلاح تا تلافی کنن، اگه آدم بودن یه روزی با هوای خوب میرفتن قشنگ، و همجور که گفتم سه جفتم سرانداز و روسری میپوشیدن. یه خانم دکتری آمد و یه صحبتی کرد، ما گذاشتیم تو فیسبوک، یه کمی عجیب بود، حالا من براتون اولشو میذارم، اجازه بدید که اولا این خود روسری این خانمه و نمیدونم اینها بحث برانگیزه، بعد دیگه حالا صحبت کردنش هم بمانه، ما از اینجا برای شما بذاریم تا اینجا، تا اینجا بیاد این خانم دکتر، اینو گذاشتم توی فیسبوک، برید ببینید چه در صفحه شخصی خودم چه در صفحه مردم تیوی، بشنویم با هم. جالبه بدونید که بسیاری از انسان ها شاید 90% 98-99%شون ریدن رو بلد نیستند. شاید از اینکه این واژه رو من استفاده کردم این رو بی‌ادبی بدونید، در صورتی که این واژه واژه ناب دوستا جالب... اگه متوجه نشدید ایشون میگه خیلی از مردم ما ریدن رو، یعنی دستشویی رفتن، توالت رفتن، رفع حاجت، اون رو بلد نیستن. بعد میگه که این کلمه کلمه ناب فارسیه، من اینم نمیخوام، میخوام ازش بپرسم یعنی چی، یه سری کلمه ها ناب فارسیه، یه سریشون نابابن. حالا این خانم خودش بعدن که صحبت میکنه از همین ریدن میگه دفع مدفوع، بعد البته چیزی که میگه، میگه به خودتون فشار نیارید، نمیدونم این یه چیز ساده است، باید وایسید بدنتون انجامش بده، بعدم ربطش میده به زندگی که زندگی هم مثل ریدن و دفع مدفوع، میگه خیلی به خودتون فشار نیارید. آقای شاهین فاتحی خیلی وقتا غایب بودید شما، غیبتتون رو زدم، کم کم باید شما رو بفرستیم دفتر ناظم مدرسه موشها، و خیلی خوشحالم که امروز اینجا هستید. آقای فاتحی قبل از اینکه شما بیاین، من داشتم راجع به حرکت و نمیدونم جنبش اصفهان صحبت میکردم و گفتم این مثل یک مرغ بدون سر به هیچ جا نمیرسه، نظر شما چی هست در این مورد؟ خب اینجا ببینیم این عکسه چیه. آره میدونید الان شایع شده خیلی از چیزا، هی مثلا میگن یاد قدیم به خیر، قدیما مثلا 2 تومن میبردیم 100 نفر میرفتیم سینما، بعدش هم هممون ساندویچ میخوردیم، اون بنده خدایی هم که نبوده که نمیدونه که. خیلی از چیزها رو ما دیگه داریم، میگن طرف برای که نیفته از این ور پایین انقدر عقب عقب میره که از پشت بون از اون ور میفته پایین. نگاه کنید این ایران پیماها که مدل 302 بود و 2 جعبه داشت و 3 جعبه، 3 جعبه‌هاش کولر داشت و اینها، این اون بالا هم اگه نگاه کنی فکر کنم نوشته سال 2006، بعد دیگه نمیدونم این ورش نوشته 12643 و اینا بمانه. اولا اینو باید پلیس قانونن بگیره، چون این وینچیل یا شیشه جلوش رو انقدر پر کرده که مانع دید
راننده میشه. ولی اون مهم نیست، مهم اینه که حالا چند تا پروژکتور گذاشته، 6 تا پروژکتور گذاشته، من نمیدونم با پروژکتور میخواسته بره تو جنگل دنبال آهو بگرده، چون اینجا این پروژکتورها رو میذارن رو ماشینای شکاری که میرن از کوه و کمر این ور اون ور دنبال آهو. این هر کی بوده خیلی اشکلاتی داشته. شما نگاه کنید این همه کروم، 3 تا سپر کروم زده. میدونید چند تا پروژکتور؟ 2, 4, 6, 8 تا پروژکتور که حتی رو 2 تاش، رو 4 تاش اون پایین هنوز کاور هست. بذارید من اینجا بهتون نشون بدم. کاور یعنی پوشوندن اینا رو احیانا پلیس را. و من تعجب میکنم اینی که تو ایران 3 ماهی یک بار باید معاینه میگرفتن، این چجوری؟ مثلا این آینه ها، آینه های کروم الکی خودش رفته نصب کرده، آینه اتوبوس این درسته، توی این خوب میبینی و اینا بی خود هستن، هیچ وقت چیزی پیدا نمیشه، همیشه خارج از این بود. ولی این مهمه، نوشته شاگرد شوفر این اتوبوس 40 نفر رو با یه پارچ قرمز و یه لیوان پلاستیکی آب میداد، هیچ کی هم مریض نمیشد. نگاه تو اون اولش درست داری میگی، یادمون میاد به اون وقتا که نمیفهمیدیم، سقا خونم از صبح تا شب 100 نفر میرفتن با همون لیوان زشت و کج موج، و یا یه چیزی بود مثل کاسه بود زنجیرم شده بود آب میخوردن. ولی این قسمتی که هیچ کس مریض نمیشد، این هم دروغه هم غلطه. آقا خیلی ها از مسافرت که میمدن میگفت خوراک قهوه خونه بد بود، اسهال گرفتن. خیلی ها میگفتن نمیدونم چرا 2-3 روز سرم درد میکنه، اونا مریض میشدن. ولی کجا کسی بود آمار از اینا بگیره که ایران پیمای این خط ماشر به شیراز بوده؟ چه آماری بود که منی که از ماشر سوار میشم میام شیراز، حالا 2-3 روز اونجا اسهال دارم و نمیدونم مریض شدم به خاطر همین آب با هم خوردن و با یک لیوان همه دهان زدن بوده؟ نکنید این کارو، نکنید، به خودتون، به من، به شما ضرر نزنید. بعدم حالا این چی میشه؟ اون روش خوبه؟ شما همین امروز شروع کن تو خان، من تو خانواده خودمون به بچه هم یاد دادم، نوه هم میگم این آب داره میخوره، تو نباید از لیوان این آب بخوری، لیوان تو این رنگیه، لیوان اون رنگیه. خب اگه اون خوبه، اگه میسش میکنین، اگه حسرتشو میکشین، همین کار انجام بدین. مثل قدیم توی مهمونی که میرفتن یه کاسه ماسخیار میذاشتن، 10 نفر با قاشق عرقو میخوردن، بعد میرفتن یک اونو میخوردن. الان اگه یکی این کارو بکنه شما حالت به هم میخوره. خود من هفته پیش یه جایی بودم، دوست ما این چیپسو، خب شما میتونی چیپسو بشکنی نصف کنی بزنی، دوباره اون نصفو بزنی که اینجوری مثلا بیشتر سالسا بیاد، اینجوری بیشتر چیز بیاد، پنیر بیاد. ولی طرف خورد، بعد با زد تو این، گفت آقا دبل دیپ میکنی؟ گفت نه این دبل دیپ نیست. گفتم چرا دیگه، این زدی به دندون تو، به دهانت، حالا میزنی تو این. و اگه من این کارو بکنم شما میدونید؟ خب قرن 21 او 3:01 شد. اجازه بدید بریم سراغ آقای مهران نژاد. چجوری باید بریم اونجا؟ من این صفحه تلفن رو باز کنم و امیدوار باشم که صدا و چیز خوب باشه و با ایشون تماس بگیرم. در حین برنامه من عکس ایشون رو نشون میدم. آقای مهدی مهران نژاد، دوستان، مؤلف یا نویسنده این کتاب، ببخشید تا خواستم صداش کم کنم شروعش، این کتاب ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران. اوکی، حالا ببینیم که آقای مهدی خان مهران نژاد. آقا اگه صدای منو میشنوید سلام، خوش آمدید به برنامه سربی با مردم. مهران نژاد سلام عرض میکنم، خیلی متشکرم. بله بنده صدای شما رو دارم. آیا شما هم صدای منو دارید؟ بله قربان، خیلی ممنون که دعوت من رو پذیرفتید و امیدوارم بتونیم در برنامه های آینده ما شما رو به صورت اسکایپ یا اون یکی دیگه زوم داشته باشیم. دوستان عزیز، اینم عکس آقای مهران نژاد
جالب از ایشون پرسیدم عکس دیگه ای هم داری؟ گفت نه، منم مثل خودتم، همینی که هستم، قیافم اینجوریه، سن و سالم اینجوریه. چون با بعضی ها صحبت میکنی میگه این عکس رو نگذار، یه عکسی دارم بعد سربازی ها اونو برم بذار. آقای مهران نژاد، اولا خیلی خوشحالم که بعد از سالها باز من و شما فرصتی پیش آمد که با هم صحبت کنیم. شما در دوره که من تو رادیو بودم و بعدم تلویزیون محلی زنگ میزدید، تماس میگرفتید، لطف داشتید و حالا با ارسال این کتابتون که خودتون زحمت کشید اصلا آوردید اینجا، گفتید میخواستم پست کنم، دیدم انقدر نزدیکیم پیاده اومدم. این بحث، یعنی این تیتر یا اسم این کتاب خودش بحث برانگیزه. اولا اینو خودتون انتخاب کردید یا با دوستانی کسی مشورت کردین اونا بهتون پیشنهاد کردن که اسم این کتاب رو بذارید ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران؟ بفرم. متشکرم از سوالتون. اگر فرمایید جناب سوردینی، من قبل از ورود به مبحث یک مقدمه عرض کنم خدمتتون، برای اینکه سال هاست که با شما تلفنی صحبت کنم، تلفنی که چه از کان حضوری هم همونطور صحبت نکردم، فقط به خاطر اینکه چندی بار بودیم من این از یه جایی جوری میشناسم، خواستم براتون ذهنتون رو آماده بکنم. اگر خاطرتون باشه من جد تاریخ رو نوشتم، سال 1311 می 2003 در هتل دبل تری محله خودمون، مثل اینکه قرار بود که یه مقدار پول پخش کنن بین این فعالان علیه ایران. آها. و شمون اینجا تشریف بردید. آقا سب کن، آقای مهران نژاد اینجوری میگی حالا دوستان فکر میکنن ما و شما هم رفته بودیم پول بگیریم. بذارید اون داستان بگم قشنگ. ببینید دوستان، من با آقای حسیبی برنامه داشتم که مصاحبه کنیم در تلویزیون رنگارنگ. من پسرم فارغ التحصیل شده بود سال 2003، از اونجا برگشتم چون به آقای حسیبی قول داده بودم 4 ساعت رانندگی کردم. اینجا که رسیدم زنگ زدم به آقای حسیبی گفتم آقا بریم. گفت آقا من اشتباه کردم، امروز یه میتینگی هست در همین دبل تری دم جاده بلتوی و به جایی که بریم اونجا شما هم با دوربینت بیا. اون موقع من همیشه دوربینم و سپایه و اینها توی ماشین بود. گفت بیا اینجا که خیلی خبر هست. الان که شما به این دقت تاریخ رو گفتید، آقای مدنی، تیمسار مدنی اون موقع زنده بود، آقای حسن ماسالی این برنامه رو گذاشته بود با آقای بیژن مهر، با آقای بود به نام قائم مقامی یه چیزی اینجوری مال نیویورک، خیلی ها بودن. درست میگی شما، همه اینا اومده بودن پول بگیرن، ولی احتمالا من و شما جز پول بگیران نبودیم. و وقتی من اومدم این بله آقای من اونجا نبودم. آها. بله بعد من گفتم خب باشه آقای حسیبی میریم اونجا. ما که رفتیم اونجا، این میگن چوبه که برمیداری سگ دوز فرار میکنه، اینا منو که دیدن با دوربین و با سپایه و اینها گفتن این اینجا چه کار میکنه. ویلا خب کسای دیگه هم بودن، آقای مختار دعوت شده بود، خبرنگارهای دیگه دعوت شده بودن. خبرنگارا اینجا خودی و ناخودی دارن، اگه کسی رفت گزارش داد و یه شامی خورد و اومد بیرون این خبرنگار خوبیه، ولی اگه کسی رفت ایراد گرفت این خبرنگار بدیه. گفتم آقا ایشون منو دعوت کرده. به اون گفتن آقا اینو چرا دعوت کردی؟ اون گفت آقا مگه این جلسه علنی نیست؟ مگه شما به من نگفتید یه جلسه علنی هست و اینها؟ گفتن نه علنی برای خودمون. شما ببینید اینا چقدر کارشون خرابه، علنی برای خودمونه. خلاصه آقا رفتیم اونجا و من ول کردم، اومدم برنامه گذاشتم تو تلویزیون به مردم گفتم و چقدرم نزدیک بود، یعنی فاصله 123 تلویزیون رنگارنگ با دبل تری میشه گفت 3 دقیقه با ماشین 15 دقیقه پیاده، و اومدم اینو گفتم. حالا من ساکن میشم، شما بفرمود. اون روز بعد سال 2003 بله منم وقتی که شما اومدید توی تلویزیون این موضوع رو مطرح کردید که یه عده بوی کباب شنیده بودند و اومده بودند برای میل کردن کباب، یک شعری گفتم و توی برنامه‌تون اون شعر رو عرض کردم که دوباره تقدیمتون میکنم بعد از 18 و نیم سال. ممکنه قشنگ شعر یادتون بیاد. بفرمایید. خدمتتون
این بوی کباب است، بیایید بیایید، واشنگتن دی سی است، کجایید بیایید، در تایسون کورنر هتل دوبلتری را مجلس کن اگر اهل صفایید، بیایید، گر توده‌ای و شاهی، کمونیست و منافق، از هر چه که باشید زمایید، بیایید، آش است که نظمی شده از بحره یکایک، ای آن که پین نان و نباهید، بیایید، بیهوده مگویید که پاکید و منزه، بدتر ز وسوط دوله شمایید، بیایید، خوب وطن و عشق به میهن به شما چه، ای آن که چنان سید، بیایید، بیایید، ای خود مزنی سنگ مصدق تو به سینه، جیره خور موساد و سیاهید، بیایید، در اپوزیسیون زشتهامت همه گیتان، برماندهی کل قواهید، بیایید، صفا بگویم که در این شهر خبرهاست، گویی که ز اخبار جدایید، بیایید، سرمایه گذاری شده در کشتن ایران، ای بی وطنان که اهل ریایید، بیایید، تحمیل شود بحر شما پور رضاخان، چون منتظر السلطنه هایید، بیایید، پولی زده بر جیب و غزل خان بچردید، واقع که چه بی شرم و حیایید، بیایید، گر داخل و در خارج ایران که باشید، بر ملت ایران چو وبایی، بیایی، سربی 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 تو بدادی پده ها را همه بر آب، اینک همه جی روی هوایی، بیایی، تقدیم شما. حالا فهمیدم کاملا، مرسی. و منو بردی آقا به سال 2003. جالبتر از این ماجرای پول تقسیم کردن و اینها این بود که قرار بود در اون جلسه تیمسار مدنی رو با آقای شازده کوچولو آشتی بدن، که چون این خبر رسیده بود به گوش شازده که سربی آمده اینجا با دوربین و این اتفاق افتاده، اوشین هم دومش رو گذاشت لای پاش مثل همیشه و رفت و این صلح و دوستی بین تیمسار مدنی و آقای شازده کوچولو برقرار نشد. و من از شما ممنونم که این شعر رو گفتید و الان یادم افتاد، چون همین شعری که شما گفتید سربی همه پته ها رو دادی بر آب بر باد و اینا، خیلی ممنون آقای مهرانجان. آقای مهرانجان، من این کتاب شما رو تا برداشتم، ببینید خیلی ها به این انقلاب میگن شورش، خیلی ها میگن دسیسه، ولی شما اینجا میگید انقلاب، بعد اصرارم دارید که این انقلاب اسلامیه. اگه یادتون باشه همون موقعی که من تو تلویزیون بودم یه آقایی هم اینجا بود، بهبهانی، این بهبهانی هی میگو خمینی رو تا دو روز قبل از انقلابم کسی نمیشناخت. بهش گفتم احمق جون، من موقعی که کره ماه این چیز رفت آپولو، من یادم رفتم در خونه آقای وجدانی توی شیراز و ایناز، یه دفعه تا من در ببخشید در نزدم، وایسادم گوش دادم ببینم چیه، یه صدای همین آخوندی میمد و اینها، که من روز قبلش مثلا متوجه شدم من که در میزنم اینا این صدا رو قطع میکنن، بعد وایسادم گوش دادم، بعد با اون دوست هم پسر دخترخاله بابام بود آقای صادق وجدانی، وقتی اومد گفتم که صادق این چیه که من تا میام شما صدا رو، گفت اگه به کسی نگی بهت میگم، این نوار آقای خمینیه. دوستان موقعی که آپولو 11 رفت کره ما میشه سال 1968، انقلاب انجام شد سال 1979. اون وقت این بهبانی احمق نادان همیشه مست میگفت خمینی رو تا یک شب قبل از انقلاب نمیشناختن، ما از همین خارجی ها کردنش تو ما. حالا شما بفرمایید اینا که ادعا دارن که
آخوندها انقلاب رو دزدیدن، بهشون میگن بابا اینا رفتن دوره دیدن، اینا رفتن فلسطین این برونور جنگیدن، زن و بچهشون رو ول کردن رفتن اونجا، حالا بابت این جنگایی که جنگیدن اگه پیروز هم شدن این غنیمته. اگه اینجوری فکر میکنید، شما چرا اصرار داشتید این انقلاب رو انقلاب بدونید و این انقلاب رو اسلامی بدونید؟ بفرمایید. بنده هیچ اصراری ندارم، که تنها اصرارم اینه که حقیقت رو بیان بکنم و از این که عکس من رو نشون دادید و گفتید که اینم آدم متواضع و فروتنی، همین عکس یک جمله‌ام از قلم انداخت می عکس دادم خدمتتون هم کلم و معمولا کسلای راستگو هستن های سوزی شما نفرد شاید به همین خاطر من هم دارم کچل میشم. البته آقای مهران نژاد میدونی شما کچل نیستی، شما تاس هستی. کچل یه مریضیه، اینو محمد علی یاد من داده بود، میگفت که به من نگید کچل، بگید تاس. و بله بفرمایید، اون کچلی یه بیماره. آیا محضه گوخی عرض کردم میفهمم؟ بله شنوندگان و بینندگان محترم برنامه شما زیاد کسر نشن. بله. موضوع اول سوال میکنه در ابتدا فرمودید که چرا اسم این کتاب ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران، و من روی این کلمه اسلامی واقعا تاکید دارم به خاطر که اینقدر ماشین تبلیغات از جمله همین آقایی که اسمش رو بردید، من دوست ندارم اسم کسی رو ببرم، اینها مثل همین برنامه قبلی که شما داشتید نمیدونم چه علت داره که دوست ندارن حقیقت رو اون چه که هست به مردم بگن. در صورتی که جناب سوربی، من واقعا ایمان دارم، اعتقاد دارم که هیچ چیزی تو دنیا بهتر از راستی، درستی و صداقت نیست. آمریکایی اصطلاحی دارن میگن honesty is the best policy. بله. خودمونم در فارسی میگیم راستی کن که راستان رستن، در جهان راستان قوی دستن. اگر آدم بیاد راستی و صداقت و درستی رو پیشه بکنه، خیلی مشکلات بشر رفع میشه. ببینید، من به یکی از دوستان گفتم آقای جان، ما این انقلاب رو مدیون اسلامی. قبل از این مادام که دکتر مصدق با آیت الله کاشانی در یک جبهه بودن موفق بودن، یعنی اسلام که پشتش بود موفق بود، هم دیگر هم جدا شدن از هم فرو پاشید. برو قبل از اون انقلاب مسیحیت رو همین تشیع، همین اسلام، روحانیون، سیدین، سندین، آیات و عظام، بهبهانی و طباطبایی به ثمر رسوندن. برو قبل از اون زمان ناصرالدین شاه، میرزای شیرازی به تحریم تنباکو رو صادر کرد، همه ایران رو داشت پیروی کردن. ما همه وجود فرهنگمون بر اساس اسلام و تقیه اسلام. این رو اضافه بکنم، متدین و متواضع مذهبی نیستم به صورت، بلکه فرهنگ ایران رو خوب میشناسم به خاطر اینکه از بچگی دوست داشتم مطالعه بکنم تاریخ خودمون رو، ادبیات خودمون رو، شعر خودمون رو، موسیقی خودمون رو. میدونم همه جا شما زردپای دین و مذهب رو به صورت شفاف میگید. تشیع در ایران حتی قبل از اسلام هم در زمان ساسانیان دین رو زرتشتی دین رسمی بوده. متاسفانه بعضی ها اون میدن تو شاه اسماعیل به ضرب شمشیر تشیع رو تحمیل کرد. خیر، 600 سال قبل از شاه اسماعیل عدد و توجه زمینی این رو پتروشفسکی میگه. پتروشفسکی از قضا یکی از دانشمندان معتبری که در اسلام رأیش کمتر از روحانیون خودمون نیست، خیلی آبرو زیاد میداره در اسلام. عدد و دوله دیلمی 1100 سال پیش دسته سینه زنی را مینداخته در ایران و در عراق که دوز ایران بوده اون زمان. بنابراین نمیشه گفت که نه امام خمینی همه بیروزه نمی سر جلسی بوده. از قضا من دو تا تاریخ اونجا نوشتم. محمد رضا شاه در آبان ماه سال 1356 اومد آمریکا،
همون روزی که شروع شد و باز اکتاور پخش کردند و عرضت که جیمی کارتر هم از شاه بشخواهی کرد که هوای واشنگتن آلوده است بهش موسی بود به خاطر این گاز اکتاور چشمش ها رو برش برده. روز ده دی ماه کارتر برای بازدید رفت ایران. خوب دقت بفرمایید، دهم دی کارتر رفت ایران، 17 دی وقتی که کارتر برگشت، روز 17 دی یعنی هم یک هفته بعد از اومدن کارتر و هم روز 17 دی به عنوان روز کشف حجاب، اون مقاله کذایی که به اسم احمد رشیدی مطلق در روزنامه اطلاعات هفتاد جرقه انقلاب رو زد. کسی که میگه که روحانیون هیچ کاری نبودن، خیر، همش روحانیون بودن، به محض اینکه اون مقاله علی مقاله جسارت آمیز علی خمینی انتشار پیدا کرد، جرقه انقلاب زده شد و از اون لحظه تا پیروز انقلاب ملت ایران از پا ننشست. انقلاب اسلامی ایران به نظر من و به نظر تاریخ یک حرکت عظیمیه که من بهش افتخار میکنم. یک سر گردن بلندتر افتخار آمیزتر از انقلاب کبیر فرانسه و انقلاب اکتبر روسیه است. این مایه افتخار ماست. من نمیدونم چرا میخواد اینو تحقیر بهش بکنن، توهین بهش بکنن. آدم به افتخارات خودش نباید افتخار بکنه. نمیدونم جواب شما رو دادم. بله، خیلی ممنون، متشکرم. و دوستان هم اینجا نوشتن، مثلا آقای اکبری از آلمان نوشته که من خمینی رو از سال 42 میشناختم. بله، من کلاس اول بودم که توی شیراز اون خرداد 15 خرداد 1342 اون اصلا خلیل سربی هم اونجا کشته شد، که این خلیل سربی برادرزاده آیت الله دستغیب بود، پدرش هم عزیز سربی بود، ولی این آخونده بعد از انقلاب اومدن فامیله این عوض کردن، گذاشتن عزیز دستغیب، یعنی اینا از مرده هم کردیت و اعتبار گرفتن. ضمناً آقای اکبری نوشتن که آپولو 11 مرداد سال 1347 رفت کره ما، چون همان روز پدر من فوت شد یادمه. خب روان پدر شما هم شاد و یادش گرامی باد. خب آقای مهران نژاد عزیز، این من سه چهار تا بفرم قبل از اینکه من دیگه، چون شما رفتید به سال 42، اینا من خیلی بچه بودم اون زمان، یادمه که پدرم وقتی اومد خونه همون زمان گفتش که دسته را افتاده تو بازار پیروان امام خمینی، میگن خشن آهنگی هم که پدرم خون خوب گوشم هست الان تقدیمتون بود، گفت میخوندن که قم دشت کربلا بیزی قتلگاه وا ویلا وا ویلا. اینم بعد از 60 سال خوب یادمه. بله بفرمایید. بله، یعنی اصلا براش مثل نوحه و سرود و اینها درست کرده بودن. توی فصل دوم کتاب شما صفحه 32 خوندم که نقش ماشین تبلیغات، جفسازی، نشر اکاذیب، شایع‌سازی، منحرف کردن افکار عمومی، فریب دادن، شستشوی مغزی و گمراه کردن افراد است و چون تأثیرش محسوس نیست و نقشی پنهان دارد برای عموم مردم، حتی بسیاری از فرهیختگان، قابل ادراک نیست. این منظورتون الان هست که سوشال مدیا و اینا هست یا از همون هر روز از دیروز 50 سال پیش، 10 سال پیش، 20 سال پیش در تشیع ما یک حکایتی داریم که معاویه انقدر علیه حضرت علی بدگویی کرده بود و مردم، یعنی ماشین تبلیغات 1400 سال پیش، و مردم رو انقدر شستشوی مغزی داده بود که در مورد حضرت علی بد شنیده بودن که فکر کردن این چه موجودیه. بعد از اینکه حضرت علی کشته میشه اومده بودن خبر دادن که ضربت خورده و کشته شده، خوشحالی میکردن مردم شام، بعدا سوال میکردن که خب چطور شده، کجا کشته شده، گفتن هیچی، سر نماز توی مسجد کشته. از هم میپرسن مگه این علی نماز هم میخونده، مگه مسجد هم میرفته. منظورم باز دوباره بحث مذهبی نیست، میخوام بگم که اثر ماشین تبلیغات
انقدر که مردم انقدر گمراه میشن که اصلا هیچ چی نمیدونن و بالا دیروز و امروز هم نیست، 1400 سال پیش هم همینطور بوده. بله این... همین الان براتون یک خیلی جالبی، از همون اوایل انقلاب 43 سال پیش یه چیزی درست کردن، عکس امام خمینی رو کره ماه افتاده. خب من همون موقع میگفتم بابا این مزخرفا رو نگید، درست نیست، این اکاذیب رو انتشار ندید، این شایعه‌سازی‌ها رو نکنید. بعد سالها بعد از انقلاب ویدیوش هم هست توی اینترنت میتونید ببینید که ساواکی‌ها رو دستگیر کرده بودن، آورده بودن یک کنفرانس مطبوعاتی گذاشته بودن، یکی از مشاورین افسر ساواک به نام آقای حسن استنا میگه که این پروژه اسمش بود پروژه ماهان که موساد ابلاغ کرده بود به ساواک و 20 میلیون تومان هم قرض برای دولت ایران داشت که این تبلیغات و شایعه‌سازی‌ها رو بکنن بین مردم که اعتقادات مردم ضعیف بشه و نسبت به این حرکت انقلابی دست بشند و ضعیف بشند. ببینید آقای صوفی حتما شما هزاران بار این رو شنیدید، این دروغ مشاعره است. همین الان همین امروز آقای استاد دانشگاه در دانشگاه استنفورد مدیر مرکز مطالعات تحقیقات ایران، آقای استاد دانشگاه داره همین دروغ رو تکرار میکنه. ملاحظه فرمودید؟ کی؟ آقای دکتر میلانی رو شما میگی؟ من چون دوست ندارم اسم ببرم. من میگم شما بگید بله یا نه. بله خب آقای مهران نژاد، ببینید میریم به فصل چهارم، داستان یا افسانه کتابسوزی تیسفون. خود من با خیلی از این دوستان مشکل دارم وقتی میگن اعراب کتابای ما رو سوزوندن. میگم اولا وقتی جنگ میشه همه این کارو میکنن. شما فکر میکنید مثلا ایران رفته این کشورهای دیگه، رفته اونجا نقل و نبات برده و خب جنگ میکنن، میسوزونن، آتیش میزنن، تجاوز میکنن، غنیمت میگیرن. ولی شما اینجا در رابطه با چینی ها و هندی ها و مصری ها و یونانی ها و ملل کهن صحبت میکنید که اینا با وجودی که ملل کهنی هستن هیچ وقت ادعا نمیکنن مثل ماها که هر جا میریم. من یادمه تو آلمان طرف میخواست بیاد سوشال کمک بگیره، میگفت شما میدونی من کی هستم، من نمیدونم فلانم. میگفتیم آقا حالا هر کی هستی اینجا فعلا باید تو صف وایسی تا یه کاپشن بهت بدن، حقوقتو بدن، فعلا ساکت باش بذار کار دیگران را بیفته. این و با این شعرم شما این به اصطلاح قطعه رو تموم کردید که من از بیگانگان هرگز ننالم، که با من هرچه کرد آن آشنا کرد. بعد ادامه میدید که این گروه از ایرانیان مرتب صحبت از شایعه، اینجا میگید شایعه کتابسوزی تیسفون توسط اعراب میکنه، ولی کوچکترین صحبتی از آتش زدن واقعی انطاکیه توسط انوشیروان عادل نمی نماید. در زمان جوستین انوشیروان ملقب به دادگر پادشاه ایران گشت و پیمان صلح جاودان را نادیده گرفت، بر رومیان تاخت و به زودی سوریه را گرفته انطاکیه را آتش زد و آسیای صغیر را به باد یغما داد. اون رو چرا گفتید شایعه؟ مگه این جزء تاریخ نیست؟ و اگه شما این رو شایعه میدونید ما چه کتاب تاریخی رو بخونیم که بتونیم بهش استناد کنیم؟ چون ما میدونیم تاریخ نویسان به اصطلاح اجیر و مزدور افرادی بودن که پیروز شدن، چون اونایی که باختن احتمالا تاریخ نویسم یا اسیر شده، زندانی شده، یا از بین رفته. ولی اونایی که نوشتن اصلا تو تاریخ هم میگن پیروزها هستن که تاریخ رو مینویسن. ولی شما اینجا این تاریخ انوشیروان رو استناد میکنید درسته، ولی اون کتاب سوزی رو مینویسید شایعه. یه مقداری در این مورد توضیح بدید ممنون میشم. در مورد کلمه افسانه، خب افسانه به خاطر که حقیقت نداره، شایعه هم به خاطر که یه چیز شایعه است، اونم حقیقت نداره. ما وقتی که صحبت از یونان میکنیم، یونان 2500 سال پیش مثلا فرض فرمایید با افکای دانشمندانی مثل سقراط، افلاطون، ارسطو، فیثاغورس، بدونم اوکلیدوس، با این اصحاب برخورد داریم، اینا کارهای علمی کردن،
هست که باید مثلا فرض فرمایید توی ارشمیدس، خب خیلی معروف قانون ارشمیدس میگیم که حتما داستانشو میدونید که رفت همون رفت. بله، هر جسمی که در آب فرو میره به اندازه وزن مایه هم حجمش از وزنش کم کاسته میشه. احسن، باری کرده. این قانون ارشمیدس البته وقتی که این رو کشف کرد قریب از تجلید میدونه دوهای بودو اوریکا اوریکا در روز دلاچه همون دنبالش بوده آقا نوب قدیفه ما رو بده و حال من نمیدونم اونا رو پس داد یا نه، ولی خب به هر جهت اوکلیدوس همینطور از یک نقطه در سر خارج از یک حد بیست از یک حد نمیشه موازی کشید و اینا. ما در ایران جای پای هیچ دانشمندی نداریم، هیچ کس رو نمیبینیم که ادعا بکنیم که یه همچون دانشمندی داشتیم، همچون کتابی نوشته که کتابی داشته باشیم. من یه جا این صحبت میکردم کتابی نداشتیم که کسید این صحبت یکی گفت مگه تو اونجا بودی که ببینی کتاب نمیده؟ گفتم از این سوالی شما خیلی خوشحالم، مگه شما اونجا تشریف داشتی که ببینی کتاب ما داشتیم؟ اما همین سوال این مسئله رو روشن میکنه که آیا واقعا داریم ببینیم دنبال ما دانشمندی داشتیم چی داشتیم؟ مثلا فرض فرمایید به شعر که اینقدر فرهنگ ما پایگاه قوی داره، ببینیم اصلا لغتی ما برای شعر نداریم تو زبان فارسی. هر جا شما بگی یک بیت حتی شعر نمیتونی پیدا بکنی که قبل از اسلام کسی گفته باشه. ملک برای بهار که میگه که چرا داریم یه کارهایی مثل مثلا یادگار زریران، کارنامه اردشیر بابکان، درخت آسوری الی دیگران یک تعدادی هم، ولی اینا هم کنون پار زنگ گلستان و بوستان و شاهنامه فردوسی هم نمیشن. دقیق برمونید اگر هم داشتیم چرا یه چیزهای خیلی کم و، اما اینی که بگیم کتاب خونه ای داشتیم کتابی داشتیم اصلا همچین چیزی نیست. من به کتاب های تاریخ زیادی مراجعه کردم، هیچ کدوم اینا نمیگن با قاطعانه بگن کتابی بوده و کسی این کتاب ها رو سوزونده. تنها جایی که شما برخورد میکنیم عرض میکنم الان خدمتتون به زور ما خودم روزی دار بودم روی صفحات 116 باشه پرین کردم از روی خودم افتانه کتاب دیر ایران ظاهرن از ابن خلدون و بدون اراقه هیچ سندی نشأت گرفتن نام برده این روایت را ضمن تجلیل از ایرانیان در پیشرفت‌های علوم عقلی و رسیدن این علوم از ایران به یونان همین بیان می‌کند. و چون کشور ایران از اعراب فتح شد و کتب بسیاری در آن سرزمین یافتند، سعد بن ابی وقاص به عمر نامه نوشت تا درباره امر کتب و غنیمت بردن آنها برای مسلمانان قصد اجازه کند، لیکن عمر به وی نوشت که آنها را در آب فرو افکنید. ببینید آقای سربی، ابن خلدون 700 سال بعد از اسلام اومده، این هیچ گونه استنادی به جایی نمیده که این مطلب را از کجا داره میاره. تنها برای خودش یک حد میزنه که یک همچین امپراتوری، یک همچین تمدنی، یک همچین کشور عظیمی نمیتونه که داخونه نداشته باشه. خود ما هسته بندم برای میتونم یه هسته بزنم، اما سندیت نیست. هیچ کس نایمده بگه اونجا کتابی بوده، کتابخونه بوده و عرب هم سوزوندن. از غذا ابن خلدون داره میگه عمر بن سوزه که به آب بریزید. همونجا روشن میشه که کل داستان دروغه، دایعه است، افسانه است. حالا شما ملاحظه فرمایید ما به این انقلاب غرور آفرین خودمون افتخار نکنیم، بیاییم یه شایعه بسازیم، به شایعه بخواییم افتخار بکنیم. ما داریم دو تا کار غلط میکنیم به زبان خودمون. به جای این کار بیاییم بپذیریم نه خیر آقا کتابخونه نبوده، آتش سوزی در کار نبوده، هر جا اومده حرف مفت زده، هیچ جا نگفته کسی هیچ مورخی که اینجا کتابخونه بوده و کسی کتاب رو سوزونده. یکی از این برنامه ها دیدم یکی از این آقایون اومد که خیلی هم ادعاش میکنه گفت ابو ریحان بیرونی میگوید اجتاج اومد در خارز گفت کتابخونه رو آتش بزنید. برای قبول حجاج ابن موسی به اسم جمعت درست تلفظ بکنه، یا آقایی که توی کالیفرنیا نشسته باز دوباره اسم نمیبرم، حجاج ابن موسی به حجاج. خب
آقای عزیز حجاج ابن یوسف زمان بنی امیه بوده، بنی امیه به همه ظلم کردن، بله به ایرانیان ظلم کردن، به اعراب ظلم کردن، به مسلمین ظلم کردن، به همه ظلم کردن. ممکنه کتاب هم خوزنده باشن، دلیل نمیشه که در سیستون کتاب خوزنده بوده و عمر دستور آتش زدن رو صادر کرده باشه. بسیار ممنونم. بله آقای مهران نژاد، شما در رابطه با فردوسی هم صحبت کردین، چه جالب که من فصل 15 این کتاب شما صفحه 490 یه پاراگرافشو میخونم. شما نوشتید که از آنجا که دیگر کتابهای مقدس ادیان ابراهیمی هم از گورش بزرگ خبر داده و به نیکی یاد کردن، میتوان این حدس را زد که شاید منظور از ذوالقرنین در قرآن کوروش باشد. در این صورت پیوستگی اقوال کتب آسمانی و مبدع مشترک آنها هم مراعات شده خواهد بود. خب حالا قرآن که میگیم 1400-500 سال پیش، اون کتابای دیگه 2000 سال و 3500 سال، شما چی فکر میکنید؟ چرا آقای فردوسی هیچ جای شاهنامه از کوروش صحبت نکرده؟ اولا که در مورد این لفظ آقای فردوسی خیلی متشکرم که شما جسارت نکنم خدمتون آقای سرگی. در مورد رفتگان من خیلی میشنوم، میگن مثلا آقای سعدی، آقای مصدق. در مورد رفتگان عنوان آقا و خانم به کار برده نمیشه. همین فردوسی که به این فردوسی خالی یا نهایتا حکیم فردوسی کافیه. در مورد رفتگان به هیچ وقت نباید لفظ آقای و خانم به کار برده. خیلی اگر بخوام لطف کنیم میگه مثلا دادروان یا شیخ سعدی علیه الرحمه. این در اون مورد. در مورد خود کوروش مطلب خیلی زیاد گفته شده و نوشته شده. از اولش هم هرودوت خودش زبان تولدش حدود 50 سال بعد از فوت یا مرگ کوروشه که زیاد نوشتن. هرودوت نوشته، گزنوفون نوشته که زیاد نوشته و دیگران بعد از اون هم نوشتن. ابوالکلام آزاد مقاله کتاب قرایی داره در مورد کوروش کبیر، به اون میگه الا للا کوروش کبیر، همین ذوالقرنینیه که در قرآن اسمش اومده. و خب بعضیا با این بحث میکنن و جدل میکنن. من فکر میکنم یکی از دلایلی که بعضیا مخالفت میکنن اینه که امروز صهیونیست میخواد کوروش رو مصادره به نفع خودش بکنه. کردن آردی این کار انجام دادن. بله از بله. اگر قرار کوروش صهیونیستی باشه خیر، به این کوروش دشمن ماست. اما اگه کوروش کبیر یه کوروش ایرانیه که اسمش هم با احترام در قرآن اومده به نام ذوالقرنین، اون کوروش ایرانیه و هیچ ارتباطی هم به صهیونیست نداره. حالا اما یه نکته در مورد حکیم ابوالقاسم فردوسی عرض بکنم خدمتون، به خاطر اینکه خیلی بحث کردن نه آقا فردوسی ذکر عرب بوده، فردوسی گفته که زشیرش رو دور خوردن و کاش من این رو توی کتابم یادم بود میوردم. فردوسی گفته زشیرش رو دور خوردن و سوسمار عرب را به جایی رسیده از کار که تازه کیانگی کند آرزو. تو بوده آقا من چندین جلد شاهنامه فردوسی خودم دارم، همه رو خوندم، زیر رو کردم، چشمام خون شده. خون همچین شعری فردوسی نگفته است. اگر فردوسی میخواست شعر بگه میگفت زهمورگر و مایه گازدار، شده کار ایران ستیزان کار، براندازی ما کلندار دون، تو خوب بر توی سرد گردون تو خوب. بفرمید. اتفاقا آقای مسعود کردار از کانادا دو سه هفته پیش تماس گرفتن و گفتن که اصلا فردوسی اون ماجرای عجم زنده کردن بدین پارسی رو برای اعراب نگفته، در رابطه با ترک‌ها گفته. اینم یه بحثیه که بعداً صحبت میکنیم. ولی برگردیم به موضوع کتاب شما دوستان. اسم این کتاب هست ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران. شما شماره تلفن و اینا اینجا گذاشتید، اینا رو اگه بتونید روی صفحه فیسبوکتون بذارید
تا دوستان بتونن تماس بگیرن. من ممنون میشم. صفحه فیسبوک آقای مهدی مهران نژادم همین اسمشون رو که اینجا الان زیر عکسشون من نشونتون میدم دوستان شما بنویسید، صفحه فیسبوک ایشون میاد، با همین عکس باشون در ارتباط باشید. ولی آخرین سوال من، یا حداقل برای امروز آخرین سوال من اینه، شما میگید که ما باید به انقلاب افتخار کنیم. خب یکی مثل من میگه وقتی میخوایم به یه چیزی افتخار کنیم باید به نتیجه و حاصلش و اینها. من یه مثال براتون بزنم، شاید هم خیلی ساده باشه. این پدر من برای قوامی ها کار میکرده و این درخت های سعادت آباد، دوستانی که طرف فارس هستن، وقتی میرن دو طرف خیابون، این پدر من این درخت ها رو برده، اونا نصب کردن، اونا کاشتن، و این هر وقت ما رد میشدیم با افتخار میگم این درخت ها رو مثلا من آوردم اینجا، یعنی فقط حمل و نقلش رو انجام داده و دیگران کاشتنش، ولی مایه مباهات و افتخار بود. من از شما میپرسم، شما به چه چیزای انقلاب امروز افتخار میکنید که من و دیگرانی که نقنق میکنیم یاد بگیریم ما هم از فردا افتخار کنیم؟ کشور ما در سال 1828 قرارداد کودپرنکای رو با روسیه تزاری امضا کرد. قرارداد ترکمنچای کمر استقلال ایران رو شکست. نمیگم ایران مستعمره، ایران هیچ وقت مستعمره نبوده، ولی استقلال 100% خودش رو در سال 1828 از دست داد. با سال 1979 به انقلاب پیروز شد، یعنی 151 سال به عقیده من ایران 100% مستقل نبود. با پیروزی انقلاب استقلال خودش رو به دست آورد و من برای این استقلال بی نهایت ارزش و احترام قائل هستم. بله. خب دوستان عزیز، آقای اکبری هم از آلمان، ایشون هم باور داره که این شعر اصلا ربطی به فردوسی نداشته و بعد از فردوسی ساخته شده و این یه عمل معمولی هست. خیلی ها هستن میتونن بر وزن شعرهای سعدی شعر بگن، خیلی ها هستن میتونن بر وزن، حتی در رابطه با حافظ میدونیم که وقتی کتاباش از بین رفته، از هر، یعنی مثلا تو شیراز خواستن که بیان، بعد یه عده کارشون این بود که اونا تشخیص بدن که بابا این شعره رو واقعا حافظ گفته یا پدر بزرگ سوربی نشسته اینجا نوشته، ولی اون حال و هوای حافظ رو داره. این ماجرای رو خیلی ممنون که گفتید راجع به اون همون عرب و فلان و اینها. و میرسیم به این جایی که با این اوضاع و احوالی که شما میبینید الان وضع ایران، کشاورزا اعتراض کردن، آقای خامنه‌ای اومد گفت که، بعد خبر دادن که رفتن توافق کردن، بعد این ور اون ور اومد که نه خیر، آتش زدن خیمه های اینها رو. الان این دوست ما از ایران آقای شیخی نوشته که ایشون خودش یکی از اونایی که تو ایران میگن جانباز، جانباز هست و میگه آقای ارچی شیخی میگه اگه اطلاعات مرا قبول میکنید، تجمع کشاورزان عصر چهارشنبه با قرائت بیانیه و تعیین مهلت مشخص به دولت پایان را، و پنجشنبه کسی در آن محل نبود، تلویزیون هم نمایش داد. تجمع روز جمعه با فراخوان رسانه‌ای براندازان انجام شد که چند نفر از کشاورزان مسن را هم با وعده آوردند، تظاهرات را به خیابان و آتش و سنگ کشاندند، پلیس هم با آنها برخوردار کرد. این وسط چند پیرمرد را که آورده بودند هم کتک خوردند و زخمی شدند. شما این جریانات اخیر ایران را که می‌بینید، اون شعارهای رضا شاه روحت شاد اینا رو میشنوید، چی فکر میکنید و میگید چه باید کرد؟ آقای سوربی، رضا شاه رو انگلیس ها آوردن برای حفاظت از منافع خودشون، البته مثمر ثمری هم شد، خدماتی هم کرد، نه برای اینکه آتقه معروی ما بوده، خب انگلیس منافع ایجاد میکرد،
ایران یک کشور اسکاچه باشه که همه لقمه رو درسته تقدیم اونا بکنه. ولی رضا شاه رو نمیشه آدم به عنوان یک پادشاه ایران، ایران دوست وطن پرست، از قضا همین افراد باید به این یکه رضا شاه میگه چرا اسم کشور ما که قرنها و هزاران سال در تمام دنیا به اسم کشور پرشیا معروف بوده در داخل ایران، خارج از ایران هم پرشیا اشکال داره، خیلی کشورها هستن که دو تا اسم دارن، مصر، ایجپت، یونان، گریس، الاخر آلمان که سه تا اسم داره. بله هلند، نیدرلند. بله بله احسن. چه دلیلی داشت که تو اسم پرشیا رو بکنی ایران که وقت امروز خلیج فارس ما رو بیان اسم دیگه روش بذارن؟ وقتی که کشور اسمش باشه پارس، آبراه جنوبش هم باشه خلیج فارس، اون وقت این کسی جرأت نمی کنه بخواد اسم بذاره. نه، من رضا شاه رو خدمتگزار به جا نمیارم و هر کس که بگه رضا شاه رو خائن به وطنه خیلی راحت. بله خیلی ممنون از شما دوستان عزیز. با آقای مهدی مهران نژاد چند دقیقه صحبت کردیم، صفحه فیسبوکشون رو اینجا میبینید، میتونید باهاشون تماس بگیرید و اگه مشکلی هم در ارتباط گرفتن و تماس گرفتن بود با ما تماس بگیرید. و اسم کتاب هست ماشین تبلیغات علیه انقلاب اسلامی ایران. شما اون روز به من گفتید این هنوز روی آمازون نرفته چون پابلیشر یا اون شرکت منتشر انتشار اینا باید این کار بکنه، هنوز هم نیست. چجوری مردم اینو یه کارهای کردن و من خودم وقتی که تایپ میکنم ماشین تبلیغات مثل این که توی اینستاگرام هست و جوری دیگه هم میاد بالا. حتی من خودم از تکنولوژی احمد هستم، این که فرمودی بذارم تو فیسبوک و اینا نوشتم، حساب فیسبوک هم بچه هم گفتن بابا یه وقت اینه یکی میره به اسم تو حساب باز میکنه، تو برو جلو حساب باز بکن که به اسم تو حرف کسی نزنه. من به این دلیل خودم از تکنولوژی عقب هستم، از چه رشتم فنیه، خودم 3 سال کوزگر تو کوزه شکسته آب میخوره. شما دیدید مکانیکا همیشه آخرین مدل، یعنی قدیمی ترین مدل ماشینو دارن، معمولا خرابه چون نگران نیستن، میگن هر جا اشکالی بود درستش میکنی. دستم ممنونم. اگر اون اطلاعاتو برای من بفرستید، من هیچ چیزی ندارم، به اصطلاح میذارم روی فیسبوک خودم و به دوستان هم میگم. خیلی ممنون که با ما بودید. من ساکت میشم، خواهش میکنم ساکت میشم. اگه شما صحبتی دارید بفرمایید، اگه نه ازتون خداحافظی میکنم. با امید اینکه در برنامه‌های آینده اگه دوستان سوالی داشتن یا نظری داشتن بتونیم با شما حضوری از طریق زوم و فیس چیز باشیم، اسکایپ باشیم. مرسی، بفرمایید. حتما در خدمتون خواهم بود. یک دنیا سپاس دارم، محبت فرمودید که با من مصاحبه داشتید و ان شاء الله که هموطنان عزیزم یادگاری‌های پیدا کرده باشن. به هر حال خیلی متشکرم از محبتتون، لطف عالی زیاد. خیلی ممنون، به امید دیدار. دوستان عزیز با آقای مهدی مهران نژاد بودیم و ایشون در همین ویرجینیا هستن و نزدیک واشنگتن و میبینید که اینجوری هم با این منطق میان صحبت میکنن. اگر شما مشکلی دارید در قبول حرفای ایشون میتونید نظرات خودتون رو بگید، عنوان کنید و مطمئنم که ایشون هم نظر شما رو گوش میده و به اصطلاح باهاتون صحبت خواهد کرد. و اما بریم سراغ مولانا. اجازه بدین من در اینجا نشون بدم، ولی صفحه بزرگ شده، اندازه کنم ببینم که چی میگه. بله، مولانا گفته که هر که او بیدارتر پردردتر، هر که او آگاهتر رخ زردتر. به زبان توفیق اگه بخوایم بگیم، همون نوشته بود که این برادران توفیق نوشته بودن که بیچاره آن که گرفتار عقل شد، خوشبخت آن که خر آمد الاغ رفت. میگن که بله این شعر ربطی نداره. خانم الهه دانشزاده میگه جمهوری اسلامی احتیاج به تبلیغ علیه خودش
نداره، اگه تبلیغی که علیه خودش نیست خانم الهی خانم. و ضمناً دیدم که شما این روزا خیلی در رابطه با افغانستان صحبت میکنید. یادم سالها پیش من با آقای یزدان خداوند لو گفتم که آری به اتفاق میتوان جهان گرفت. گو آقا خیلی دور بر ندار، اول مملکت خودمون، کشور خودمون، خونه خودمون، کوچه خودمون. حالا شما هم همین نصیحت رو من به شما میکنم که این، ببخشید من اینو بردارم، کدوم الان هفت رو بردارم بیایم اینجا. خب شما این جملتون غلطه، جمهوری اسلامی احتیاج به تبلیغ علیه خودش نداره، لازم نیست، یعنی نمیشه تبلیغ کنی علیهش. به اندازه من، نه من الهه دیگری هستم. خب بس من ازتون عذر میخوام. یه خانم الهه بود دو سه بارم در تلویزیون ما برنامه داشت، ایشون دیدم الان از خود افغانی ها میدونید دیگه دایه چی سوستر از مادر که نمیتونید باشید، دل سوستر از مادر که نمیتونید باشید. اگه شما نیستید من از شما عذر میخوام که اینو گفتم، ولی اون نوشته بالای شما از لحاظ میدونید تو جمله ها منفی در منفی، مثبت در منفی، اینا رو باید رعایت کنید. و خب حالا شما که میگی، شما که قبول داری این جمهوری اسلامی به اندازه کافی خودش خرابکاری میکنه، خانم الهه گرامی، این اپوزیسیون یا به قول من قمپوزیسیون چقدر احمقه، چقدر نادانه. این من نمیدونم چه کانالی میره رو این هشت، بله ببخشید این هفت درسته، هشت رو باید عوض کنم و بذارم افکت یک. عذر میخوام ازتون یک لحظه، این چون عکس آقای آره درست شد، حالا اینم هشت برای شما، این بود که ای می اومد اینجوری فکر کنم. بله، چرا اینا نمیتونن حریف یک کسی بشن که اینقدر کارش خرابه، حریف یک کسی بشن که اینقدر اقتصادش خرابه، حریف یک حکومتی بشن که اینقدر همه مردم ازش متنفرن، مگر اینکه این چیزایی که میگیم درست نباشه. طرف میگه آقا اینا چهارشنبه رفتن با کشاورزا صحبت کردن، بعد میدونید دوزاری مجاهده همیشه دیر میفته، توی رشته برق میگن که فازش عقبه، این به خاطر وقتی که سه فاز میخوای دو تا جنراتور دو جا رو کوپل کنی، کاپل بشن، کاپلینگ بهش میگفتن تو ایران، کاپلینگ اینجا، این باید همفاز میشدن، وقتی همفاز بشن اتفاقا یه سیم از این یه سیم از این که میزنی چراغ خاموش میشه، نشون میده اینا همفازن، چون اگه همفاز نباشن مثل سیم برق منفی مثبت بزنی به هم میسوزن. این مجاهدین 50 سال وای میسن، وقتی ملت یه کاری میکنن تا میخوان شعارشون رو جمع کنن چی کنن، خراب میشه یه چیز دیگه میشه. اونی که میاد میگه رضا شاه روحت شاد، آخوندم ازش فیلم میگیره، پس فردام میگه حالا برو سند خونت هم بیار، میدونید یه بدبختی دیگه اینه، طرفو میگیرن بعد ننه و بابا گریه کنون میرن اونجا، میگه خب حالا سند خونت رو بیار اینجا. یعنی بچه‌ای که تا دیروز آزاد بوده حالا امروز ستاره دار و زندانی میشه، خونه‌ای که تا دیروز آزاد بوده امروز میشه نمیدونم گیر محضر و فلان و بیسار اینا. چرا به نظر شما اپوزیسیون کارش خرابتره؟ خیلی ممنون. خانم الهه دانشزاده میگه که برای اینکه اپوزیسیون کارش خرابتره. خیلی خوشحال شدم که با این آقای مهدی مهران نژاد صحبت کردم و این شعر رو که اون سال سال 2003 دوستان سربی یه دفعه مثل قارچ سر از خاک در نیاورد، من از 1998 شروع کردم توی رادیو و فلان اینا تو تلویزیون، اون روزی که ایشون میگه سال 2003، بله آقای حسیبی از تگزاس اومده بودن و همون روزیه که وقتی اومدیم اونجا، بعد توی حیات تلویزیون رنگارنگ به من نمیدونم 200-300 دلار بود چون صدی بود، گفت اینم برای شما، گفتم برای چی؟ گفت برای که زحمت کشیدی، گفتم نه من پول نمیخوام، پول نمیگیرم، من از پولداری اومدم تو تلویزیون نه از بی پولی، به خاطر همین بلد نیستم کلا سر مردم بذارم. وقتی اومدم با دو تا بنز اومدم، الان ماشینم مال 13 سال کهنه است، بنزم نیست، تویوتا. در هر صورت خیلی ممنون دوستان عزیز،
خوشحالم که این شعر رو خوند، منو یاد اون روز انداخت که در این واشنگتن اینا میرفتن آقا ضیا میمد سال 2006، باز بوی گوشت شنیده بودن، ولی وقتی آمد آقای ضیا آتابایی و دیگران که برن از مجلس پول بگیرن، $600 پول فیلم برداری منم نداد، ولی فیلم منو استفاده کرد. اون خانم چیه، خانم نمیدونم، یه دختر جوونی بود که بعد هیچ یاله دیگه گفتنی ها کم نیست، من و تو کم گفتیم. خب خیلی ممنون دوستان، اگه لطف کنید این برنامه رو در ساعات دیگه هم با دوستانتون به اصطلاح شیر کنید، در میون بذارید، ممنون میشم. اگر میدونستم که این عکس رو دارم، اون موقعی که با ایشون صحبت میکردم من اینو نشون میدادم. دوستان نگاه کنید کامرای 3 اینجا نوشته که چی؟ رضا شاه روحت شد، نوشته سازمان مجاهدین خلق ایران، تظاهرات مردم اصفهان، بیرون کشیدن روح رضا خان از قبر برای کمک به خامنه‌ای، 1 2 3 4، این پنجم اصفهان، پنجم آذر، امروز یک شنبه، هفتم آذر، این روز جمعه است. حالا چرا دور اینا شماره گذاشته 1 2 3 4، من نمیدونم، توضیح زیر این عکس نیست، ولی این نشون میده که اون بیچارهایی که اومدن فریاد زدن رضا شاه روحت شاد. شما یکی از چیزهای دیگه که احتیاج به رهبر دارین اینه که وجوه مشترک مردمی رو که میخوان تظاهرات را بندازن پیدا کنه، و الا یه روز میگه دانشجوها اعتراض کردن، دانشجو اعتراض کنه مدرسه نره، معلمم خوشحال. یه روز، ولی اگر راننده تاکسی به خاطر بنزین اعتراض کنه، بعد اون مسافره به خاطر پولی که باید بده به راننده تاکسی، این میشه وجه مشترک اینها. تاکسی ها رو پارک کنن تو خیابون، اتوبوس ها رو بلاک کنن اینجوری، و الا برو تو رودخونه خشک وایسادی اونجا. صبحی جان، اپوزیسیون تفاوت اساسی با رژیم نداره، رژیم های تکی تکی شده هستن. سبا یه شعری بگو، شعر آقای مهدی مهران نژاد رو گوش دادی؟ بیایید بیایید. بعدم گفت چی؟ سربی سربی، همه پته ها رو دادی بر باد یا بر آب؟ در صورت ممنون و متشکرم. بعضی وقتا دوستان 20 سال پیش رو دوباره پیدا میکنیم و از این بابت متشکرم. دوستان شما فکر میکنید چه جوری مثلا یه مملکتی ممکنه کارش درست بشه؟ خب میدونید چین با این جمعیت زیاد هیچ وقت هیچ کس فکر نمیکرد که وضع اقتصادش اینجوری خوب بشه، وضع مردمش خوب بشه، جوری که الان دیگه تقریبا سوپر پاور شماره یکن، اوکی؟ قدرت اولیه هستن. حالا این عکس رو شما ببینید، بذارید من بزرگترش کنم براتون. من وقتی اینو دیدم خیلی، یعنی هم خندش میگیره آدم، هم میگه ای خاک بر سر این دیکتاتورا که با مردنشون وضع مملکتی چیزی بهتر میشه. ماو که میدونید مال لباس پیرنهای ماو یادتونه، چینی نمیدونه، پاگوندار جیبدا، ماو تسپتونگ در سال 1976 به تنهایی و فقط با یک حرکت ساده 700 میلیون چینی را از زیر خط فقر نجات داد. اون موقع جمعیت چین 700 میلیون بوده. و اما آن حرکت چه بود؟ او مرد. همین. خب مردن که حرکت نیست، بس ما بگیم با یه بی حرکتی. بدین ترتیب سیاست تعارض او با جهان به سیاست تعامل با جهان تبدیل شد و اقتصاد چین شکوفا گردید. پس باید همه ما امیدوار باشین دیکتاتورا بمیرن و از بین برن، دیگه نتونن حرکت کنن، تا بلکه اوضاع مردم و مردم جهان و کشورها یکی یکی خوب بشه. اجازه بدید من این عکس ها رو هم پاک کنم و بریم سراغ عکس های دیگه ای که اینجا ممکنه داشته باشم. ارازل و اوباش، میدونید که اولین کسی که این حرف رو زد این آقای احمقی نژاد بود، کسی که امروز آمده تمام کارهایی که خودش انجام داد هی میگه نه این کارها درست نیست و اینها. ببینید اینا کسایی هن که با چوب، ولی میبینید باز یه لباس یونیفرم دارن،
همه کاپشن‌هاشون یه شکله. حالا احتمالا مثلا یه آقازاده تولیدات داره از این خانم الهی خانم میگه که آمین، گفتم همه این دیکتاتورها از بین برن بمیرن، از حرکت بمونن. بله، این کسایی بودن که روز جمعه توی اصفهان این برانور تو خیابونای مختلف به اصطلاح مردم رو یا میزدن یا متفرق میکردن و اینها. و امروز یکی گفته بود که همین احمقی نژاد گفته بود که اینا اینجوری میکنن اونجوری میکنن، بعد به مردم میگن اراذل و اوباش. نوشتم اولین کسی که به مردم گفت اراذل و اوباش تو یه بی پدر و مادر بودی، شاید هم تو یه چند پدر بودی که گفتی اراذل و اوباش، که آقای شجریان هم اعتراض کرد. توی صحبت ها صحبت از مهر پیشونی و مهر نماز که این آخونده استفاده میکنه، آدم میبینه این چیه، اینجوری روست پیشونیشون تاول زده و اینها. این بود اون عکسی که بهتون گفتم و اول برعکس بود، من فلیپش کردم یا روتیتش کردم و برای ایشون فرستادم. آقای اکبری هم نوشته دریافت شد. این حالا یا شوخیه یا جدیه، میگن اینو شما میزنید تو برق، میزنید تو پیشونیت، اینجوری میتونی هم تلویزیون نگاه کنی به جایی که قنبل هوا کنی. یه سوالی من دارم، شما اگه سجده کنی نماز بخونی، این مهر پیشونی معمولا هم بالای ابرو بین ابرو اینجا هست، این چجوریه بعضی از اینا اینجا هستن، کله ملاق میزنن یا قنبل فنگ میکنن اینجاشون میذارن روی؟ روزگار غریبیست نازنین. و اما بیایم اینجا، دکتر افشین آریا پیام هم بهتون گفتم، آقای اکبری عکسی گذاشته بود، این خیلی جالب بود، بهتون میگم از صفحه اکبری دیدن کنید، عکسای جالبی اونجا میذاره. و این یکیشه، مثلا تیر چراغ برقی نزدیک این خونه بوده، این آقای صاحب خونه و صاحب مغازه اومده از این تیر چراغ برق به عنوان ستون اصلی استفاده کرده، بالکنی ساخته، سایبون برای پایین ساخته و حالا اون سیمای برق و اون بالا و چه خطراتی برای خودش و افراد ساکن این خانه ایجاد کنه خدا میدونه. میگه بسیجی های اصفهان هستن که لباس ورزشی پوشیدن. این بسیجم من نمیدونم توی یه مملکت چند تا ارتش، بسیج، سپاه اینها باید باشه. یه عکسی هست، این رو من به شما نشون بدم اینجا. بله، مردم بدانن. خب این باید یکم اینو تغییر بدم. البته خب از اون نظر اگه بخوایم بگیم، همین آمریکا مثلا به غیر از این که 4 رقم ارتش و یعنی نیرو زمینی، نیرو هوایی، نیرو دریایی داره، بعد اون گارد ملی یا نشنال گارد رو هم داره، به غیر از این نیروهای ضد شورش داره، به غیر از این پلیس داره، به غیر از این شریف داره، چیزی که اینجا نیست ژاندارمه. خب این میگه که قبلا اینجوری بودیم. اتفاقا برنامه قبلی من با آقای حسن حیرانی صحبت میکردم، گفت که به این مسئولین آلبانی اینا توضیح میدن که بابا تو ایران 50 سال پیش ماشین مونتاژ میشده، الان ماشین ساخته میشه، اینجور اونجور. میگه اینا باورشون نمیشه، چون سازمان مجاهدین در آلبانی انقدر تبلیغات میکنه که ما مردم عقب افتاده ای هستیم، ایران اینجوریه، اصلا اونا باور نمیکنن که شما مترو داری تو 10 تا شهر ایران مترو هست و بلاخان. میگه که اینجا عربه داره با شتر میره، ایرانیه داره با پیکان میره. و این قالپاق پیکان 54 اینجوری بود، اولین بار یادم بهروز قاسمزاده خرید از تهران قاف، که میگفتیم چرا تهران قافه، میگو برای که فامیلی منم قاسمزاده است. بعد میگه حالا اونا دارن با لمبرگینی و فراری میان، این ایرانیه همون ماشین داغون و داره هولش میده بره مسافر کشی. اینم از این ماجرا. دوستان عزیز اگر اجازه بدید که نه، اینم تعارف بی خودی، اگه اجازه بدین چیه، مگه اجازه من دست شماست یا اجازه شما دست ما است؟ هر کسی کار خودش انجام میده. مولانا رو هم خوندیم، بذارید اینجوری حداقل پاک کنیم اینا رو. و ویندو 11 اومده اون دیلیت و اینا رو به صورت شکل گذاشته، اون موقع قشنگ همه رو نوشته بود، شما میدونستی چیه. هی که عوض میکنن یه چیزایی رو تغییر میدن، ما پیرمردا رو به قولن آزار میدن، اذیت میکنن. خب این پیام های آقای
اکبری رو در رابطه با کتاب آقای لادن خوندیم و نوشتیم. اینم پاک کنم، سیو از دیلیتش اینجاست. اجازه بدین که بریم دیگه. گفت که از برد دامن کشان رفتم این نامهربان، از من آزرد دل، تا یک شنبه دیگر نمیگیری خبر مگر اینکه زنده باشیم و بتونیم باز با شما باشیم. دوستان عزیز، تلویزیون مردم رو حمایت کنید. من اینو بهتون نشون میدم، روی صفحه اصلی تلویزیون مردم هم مردم.tv.com هم به فارسی نوشته هم یاری، هم به انگلیسی نوشته دونیشن. لطف کنید اگر میتونید، به اصطلاح از عهدش برمیایم، کمر اقتصاد بانکیتون رو نمیشکنه. من بعضی جاها که میرم مثلا میگه شد 13 دلار، میگم خوبه بانکو خالی نکردی، من الان میتونم برم زور نهار بخورم. اگه اینجوری هست شما هم یه حمایتی بکنید که آدم دلگرم بشه. بالاخره اینجا ما خرج و مخارج داریم، از اینترنت رو نمیدونم دوربین موبین تا این مانیتورهای مختلف گرفته، تا بتونیم یه برنامه‌ای به شما ارائه کنیم. ابر و باد و مه و طوفان و فلک در کارند تا که من برنامه درست کنم و به سمع و نظر شما برسه. مرسی که با ما بودید. روز و روزگار بر شما خوش.